شاو ناجوانی کردی امید مرا الا کردی تنها مونی بیادر نفر 500 بدون اون وقت رفتی تا 100 1600 بچه بدون برق صبح 10 بجه به بیدار بودم که برق حالی میه ساعت 11 بود 12 برق آمد نشد دیگه برق نبود حالا نفر 4000 شدم ای نفر صبح خیستم سعی کردم نفر 4000 نه دیگه گیم نزنیم میتونیم باشیم چه کجا گفتم بریم حالی دل ترس میبینی گفتم حالی برق میه حالی میه هیچ برق نمید رفتم منتظر بودم اگه نه 8 بجه میامد هر چی کردم برق نمید در کل منطقه های دیدانا برق در منطقه ما برق برو اسپورت خوب شاید برای کانکرا باید بری مدلس. نمونه آنه این کای گپا میکنه دیگه این کای گپا میکنه در میدلس 3 دفعه وینا بگیری در چی 2 دفعه نه در اروپا کجا کماندان. خاطر میل اینکه دیگه سرور نگرفتم نه ایتون کماندان قاعد ببین دقیقه گرفتیم این تو باید کیارم از خودت مدلس کنی، از خودت تو باید مدلس کنی. یک نفر تو را اروپا ببرد. آفرین این چی کار سر چپا میگه از خودم میدلس کنم مرا که اروپا ببره می امید باید تو را اروپا ببرد. تو خودت مدلس کو باید تو را اروپا ببرد. سرچپیشم نه سایگو قای دم دلیس کس فامیل 400 مطلب از کپ این فامیل پخته مطلب 400 کپ پس میفهمی یا نه 400 کپ اسکوپ 6 میخواید؟ آها آره آره خودین چیه؟ چی که دی کنکرر نزدیکش بخیر نه یک ویل کردم کانکرا را بابا. چرا من همون روز اول چی شد؟ روز اول در 4 ساعت مردم ما چی رفتن؟ نزدیک آیس آها اومدن. نفر یای بی آنه اونجا باد رفته بود. اونجا باد رفته بود. Watch out! نه نفر نفر است باز تفاوزین یک رقم میشه سرورت میدلیس کنی 400 4.5 کف فرق میکنه ساعت اگر آه مدلیس کنی همین پای هم بزنی دو روز اول در میگیری کانکرا را. 2 روز اول بعد باید چی کنی؟ 2 ماه آنه 2 ماه باید انتظار شوی که سروت عوض کنی باز. کجا میگریزی دایی دو شده دی با بود یا همون بود. تفاوزین برو سوای بگریزیم پخته صدای تفاوزین پخته نه ای نه و ما صحیح نه برای ما صحیح تو اومد او اومد کم تا چی شده؟ شایش وزبین شده. یا نمیفهمه. نه تو تیز میشه بلند میشه والا صدای نه تیز چی میشه مایک بلند در میشه مایکم چی مونده شده؟ در مایکم فیلتر مونده شده. Someone has been برای here. اینکه چی پس هر صدا نیاد وسط گیم فقط صدای مرا میگیرد. در استریم شاو کلیم خراب شد امید دی پی را گرفتم تو زدن ها کردن خواست دی پی به ما پیدا چی میگی ای دیگه دی پی به ما وجات خاو نیست که من خاو کنم نفر دیم استاد میده یک کار کو تو باید تا سبا صبح بزنی تا شب من برایت هستم تا صبح دنبال نیستم اون نشو که کماندان. قدرم نمیمونی امیر خود شاو تو بزن روز بان اما ما شاو در کار میرم و من امروز دو جای کار پیدا شد امید خبر داری به چند روز چی بیکار میگی کار یا چرا نرسیده ای کار دیگه دی کار دفتر بود خوشم نامد او یک کار افتاب دیگه خیلی پیدا خوشم کردیم در نمید سایه کار دفتاب آه در سایه است
باز پیسه دبل میداد یا نه؟ والا پیسهش خوب بود، یک 50 روپیه زیادتر بود از کار سایه کرده. خب باز 50 رو اینال کار سایه که ساعت دایمی هم است. خلاص نه بچه جل میزنه از این که پیسه سرمریزی بره یا سیاه شوی چی شوی خوب است کار سایه. یک اسکواد دارم ما را دادیم شما کجاست اینا باشا کجا است اسکوات؟ بیایی؟ باید بجون چی شده 3 نفر بودن هفتهشون فینیش شد زدی با چی میگی؟ یک شما وقتی که زدی باز می خبر ما میگیری، پیش از پیش خبر میگیری. سوزن دیگه مکار کومیت که دارم زون جنگ در اروپا که زون خورد میشه خاو که مکمل دیگه. ما رفتیم گیم با بیادرها رفتیم گیم میگن لیویک جای کامپرا است. بابا خوب بیا بریم ارانگل. رفتیم ارانگل یک کلی هم نکرده کشنمون. گفتم اینجا چی است؟ نیم ساعت رفتیم 3 کیل گرفتیم. 15 دقیقه در لیویکی 8-9 کیل. آها میدلیست با خوبتر نیست میدلیست نفر کم بزند اوجا کنکرا گرفتم. میدلیست دمو کمپر کم داره در اینگل میدلیست هم زده نمیتون. نه میدلیست کنکرر برای چی گرفتن کنکرر آسان از میدلیست؟ برای که چی نفرهای منتخب نفراش کم است برای چی بزنه گیم بزنه. آها والا 9 کیل 10 کیل امید کردم. سعی زنال اول بیادر ساعت مثبت گرفت. پایین میچه منفی میخود یک میچم پایین میچه میبود یک میچه میبود چی هذا نصیر با تفان او بده. کت نصیرشون کت یکی از خود که باشه چی میشه؟ کاره و پروا گرانهوس میشه. گرانهوس نفر است گرانهوس. نه که بیگانه. Рядом враги. در هر میچ چند مثبت میگیری تو 14 15 بیشتر در یک میش ماشیم 11 12 کیل کرده بودم تا تبدا داد. او بیادر ایتو که باش تا شاو گیم بزنی ایتا میگی اگه ایتو که باش تو میگی با شرط که شما باشی شما میری یک دفعه تنها میمونیم. بیا قیس بیا بیا فعلا یا نه دیگه حالا زود شو آمدم نفر است اوجا نفر. نصیب تو که مار دیگه کشکن که دیگه از زمین دیگه. ده میشه. گرانهوس نفر است. کانکرر رسی بگی دیگه بخیر نصیب تو که نصیر من دیگه نه آلا کلمه گرفت یه نفر Рядом враги. آدین رش کنیم Watch out. کجاست نفرها مارک بته. اینجا کی اسمو کرد؟ مار کوی پشتین سنگ است. Рядом враги. بله صدای میه آه میه بله صدای میه آه میا مثلا 670 شد ای Marked a location. دستو پوش. پشتین نفر است. Рядом враги. دو تا کلایش خورد. یا صفا بودیم
یک مارکش کو.20 سنگ. Рядом враги. صفایدین ورش میتونم تو بزن. یک مارکو. از چی بزنمش باز؟ سنگ پیش. Рядом враги. ببین. چون سنگ است. شاید ریکال نفرش باشن. ناک شد. طرف این طرف ریکال نفر رفت پشت سر بیاید باز شاید ریکال شود. کجاستی تو؟ آه نه تیر اونجا. نه باش که آمدی. 12 سکند موند. پیشگیریم یک نفر است مارک بده که من از پشت سرش برم. Marked a location. در این پیشوری تپه یا در خاط خانه؟ نه برو دیگه چند باش که دیدم نه مادر از یکی استغفر الله. Watch out. اینجا قید کد ناک پیش رو بچه ها. برو دیگه برو خدا ببر. ای بابا. صفایدی نگیزد از بالای کو از بالای کو. Рядом враги. 40 ثانیه تازون. یک تلویزیون نکشیم خدا میریم صبر کن. باز خوردم. بره شما بریم همه. دیزد بزد. کانتیر بیم باش دور نته خدا آو چیلش کنیش گرفتمش هم از من اینترنتم خراب است بچهش من خواهی زدم نگه Awesome. 1 ساعت نمیگیره دریزی نادر آن آواش دی نموره در پشت درخت. از دوست شما دی رجی شما بزنمش. اونو درخت Watch دیم. out. دام داره آن آوا راست معلوم میشه. من نمیبینم از طرف. دی صلاح نمیره. کدام خیلی دمیج است. Рядом враги. ای بابا. من کلاه ندارم. آو. باش ممین 1 ثانیه. نفر. 2 نفرم. سعودو این پشت درخت پیشلی برو فراد اوپن رفتار رئیسه موبایل خانه یک دانش برو صفاوزین تلویزیون بکش خدا صفاوزین
خواهی یک کور بده. تو بخونی تو چپ است. یکی را ناک کردم برات. صفاودین خونه دید. بریم. صفاودین کور بده من سمت چپ میدم. خب کور بده زمین اتاق پیش. بلندی بودش. یک خرکس دیگه در پیشوریم است. خلاص شد پسر. گرنیت پرده بالایش. خلاص شدم. صفاودین دید که خوب شانس خوردی خوب است سموک انداخت. اگر نمی سموک نباشه. نه این پیشوریم از دو تا هستند. یک دنیا یا جایی بین نباشه اینجا، یا میزنن. تو کجا؟ پس برات. اونو بدم درخت. بافتم. برو دازون میماره دازون درات میماره یک آواز. دازون رو دیدی؟ گذاریش. We are number one. مدون رفت. مثبت 13. او بسا تفکی میخوره. تفکی دانه میخوره. اگر خباش مجبور خاطر تو نان نخورم برو خود دیگه وقت میخوره. یک قنان خوردی یا بگه تو دایی چند ساله تیرایی نداری. امروز خب من 9 بجه می آمدم یکی یک قمر گشتان امروز دشار از پای انداخت خاطر یک جوری Good luck, تو می خبر mates. تو بام کامل آمدن نیست. بام درم میگردانم. پیغام میگی تو بچه نشرمون چقدر میگردانیش؟ تا شوا. او بچه تو میفهمی کجا بریم؟ خانه مخبر دادی و نه در بریم پلو مستر. جایی که بلد نباشی بهتر است. در جایی که زیاد که رفته باشیم میپاییم کجا خدا پرتیم کجا دیم نفره نه. صحیح است. در لوجیستیک سنتر قدر بلد نیستیم. حالا اینجا 4 نفر رو میایی باشتیم آه نه چطور تا بالا میشه شایی که کس آمد من ندیدم کسی را. هیچ کس نامد دیگه یک نفر رفت تا پای بود اینجا قایت یک بات رفت مارکو ما بیدی مارکو در نفته I got supplies. اوه حدود نمیفهم بات هست افتید یک نفر رفت میدی میرم با جانش نبود. لیکن حالا جنای نصیر همونجا خوش تیرش میکنه.
همین گیمه که چی میگنش؟ یک نفر هست اینجا. بوت هست بزنمش. یا مشان نه نه کوکه مشانم دارم. میشنای تا با صبح برد به خاطر تو میمونه. تو بچه چه میتونه حالا خراب میشه. 300 میشه اینجا میشه. 300 شب که برم یک 200 پوینت بگیری امید تو که ما که برم 7 بجه میرم در کار ساعت 8 شما بچه مرا نمیمونه طرف شب. نمیمونه یک کامه این 10 بجه میگه. اسکوپ 6 بگیرم برای کسی؟ نه بگیر بیار خب کماندان هستی اسکوپ 6 هست ام 24 است ایکس دی چشم 4 اکستی کجاست که من بگیرمش. اینجا ایکس دی اونجا هست Marked a و location. اسکوپ 6 گرفتم برای کماندان نصیر از من خراب شده خدا یک آفلاین کنم یا باشه این بات دیم یک جای سیف بود. شرط ماوس سلا رو تبدیل نمیکنه امید من به او عادت نیستم. نه جور شد والا الله بیا که توپا خیلی زود بیا 4 دانه است 1 دانه هم نه آمدم این 5 دانه است 7 دانه است 5 دانه بیا آها دویده رایستی لک شده رئیس لک شد شو سمت راست نفرم طرف کربگرد خب بات هستم اوکی حالا ناکی دستنش بسیم. چینی دیگه چه شد این میچ کلش بات آمده. رد زون نه اسکوب شاشی انداخت تصمه این نه، ما نه، گرفتم نه. میبریم میگه این انداخت I got supplies. مسئول هیچ کل نکنی. نالی هستی که به دیگه اروپا قید کار زود پس میکنی. اگر تو شو گیم نزنی نفر 5000 6000 پس میدی. کل زحمت های بیفایده. آه میفهمی قید یک وقت مردم در یک هفته کام کرده میگی. حال بیادر در یک روز میگیره بیشتر حیوان میمونی چی بستنی. یک روز ایست میکنی. و 24 ساعت هم نی در 18 ساعت. میبینی ایست از خاطر ازی که ریکال آمده نه ریکال این تو با خطرناکی دمید.
ریکالا کم شود دیگه مزه گیم هم بود. میره مزه گیم میره دیگه همین ریکال کم شود. Рядом враги. یک مرمی دیگر میخواست بابا. با این نفر بودون. Рядом враги. سلام. آه. چطور نخوردین خدا؟ نمیده نفر است Marked a فکر کلا بودی location. خوش سنگ؟ نه نه آه तो के तेरी तरफ तू किना آه نفر است. زدیش؟ نه نه در. کامپیر کامپ. بدبخت برام. اسموک. آه نه اون نفر جا. در کجا بودم ببین دو نفر از بالای کوه اومد. از بالای کوه. Рядом враги. از کجا یک مار کشته برم. از این طرف هم نفر است. اونم میگیرم. Рядом враги. ای بگی. حالا لا امید بیا مرا بگی از طرف نفر است. Рядом враги. Don't give up. Your teammates can still recall you. امید دور پسر تو یک ریکال کو بچه را में दे Azar. नम नफर असता वक्ता तू ही सलूशन मध्ये طرف بگی اومد. قایز نگاه کن سمت راست از کوه نفر بود. از کوه ما فینیش داد. ها دیدی؟ اومد پایین. برو عقب. آه. عضو میاد بالا. اون نفر تایید باز. I'm recalling a teammate. Thanks. اینجا ایرانی بودن. بشیر اومد. پول کار داری پول بکن. مبلغ داری پیسه؟ ما پیشی مارکت برم. جمع‌تر از آه سبت. حالا لا جای امید برو مرا او ریکالم بوکس کامو بینم میشه بشی پود ناکس.
اومد بیا این طرف. صبر کن اومد اونجا بیست. اونجا باش اونجا. باش اونجا. بیا دیگه بیا. یادم یک خون پرتو. نه سپارت یک پام بود تو سپارت پشت سنگ. باش یک تلفون بده صبر کن. Watch out! نه تمام کردم آه تمام کردم سر کم کنه تا خوردی باش Sabahudin yakrash ko buro dam jonish bro. Amla ko amla. Şu diyor orası. تمام دو تا شد مرمی چی که تمام کرد. تا خوردی آه. نه یک تدفات یوسی داده با تو داد فقط همه ارتفاع نمرش خریدم چی داده؟ یک تدفات یوسی داده تنها که داشت پوینت خریدمش با تو داده نه. ماما داد Taki dada baramam dada. او در شاید از سرور چی باشد ترکیه باشد. بریم بلو مستر بیای بچه. بلو مستر بیاین. نصیر تو در ریکال برو نفر زیاد آمد والا. او ترکیه است لیژن ترکیه از او خونه بابا. میگه با. این لگه ببین.
پیش من خونه من. Рядом враги. یک Watch بود دانه بود پشت زمین. از شما چی نمیکنه وقتی در باز میکنید؟ از شما Don't لگ give نمیزنه up. وقتی در باز Your میکنی؟ teammates can still recall you. میکنه. لک بود صحیح لک بود. تو بچه یکر بودی چی بابا این چطور دیدی تو را اومد؟ آه او بات دیدی باتا؟ ناک نشده او بچه ناک شد ناکش کردم، من ناکش کردم. بالانگی ناک شد، بالا سر بالانگی ناک شد. ناک تو مرا چارت دو تا هستن اومد. یک طرف خونه من. نه یکی اون خونه چی یک هست؟ بود. اون خونه ناک است. I'm recalling a teammate. نفر بود چی بود؟ Thanks. ای بات یک بات از بیا بزن بیا تو که تشکر قماندان ناصر. اینجا با این Marked a نفر است. location. میره بزن Watch out. کجاست اومد؟ نه نه دیگه تا خواهم بیا سر تو هست؟ بیا کارانکه دارم Watch بچهش out. اینجا کسی جاها رو زده میره ریکال شد یک چکر میره، میره، باش. میره. باشه ای داره خون مون چیز پیدا کنم هیچ چیز ندارم، مرمیام خلاص کردم. دو تا خون دارم بچه تک چکر نه میرم پیدا. کم میکنم جنگ دارن برو تو برو، اینم ما از رد آمده رایست. کم میکنم اینجا اسکوب 6 برات بیارم. آبه اون نوتیکانت جمع سب کن حاضر میام. از ریکال نفر بود اونو نوکش کردم فکر نه کنم. نه کلشان هم اینجا کلشان هم بین خود جنگ دارن مثل یک رقم بین خود جنگ دارن Watch out. اینجا هم نفره Watch out. اینجا باش طرف نمیبینم. بیا از کجا آمد اگه پاییس جنگ آمدم. بیفته بود ما. پشت سر اون نفر بود. قایس ببین که اون از کسی پینهان شده بود از طرف. کدام پسر اونم اونی که زدی از کسی اینجا پین همه یادم خنک رگی. دارن. از کسی پینهان شده بود. خنک دارن. اوه اینجا چقدر قطال شد اینجا خوب بلوت است. ما اسکوب 6 بگیم. میکایم کار دارم میکایم یه جای میکایم پیدا میکایم مشان از نه اون نفرای سرم که تجدیم کردم آره حالی کلش عمیل سیکل کردم کلش هم رای رفته
بیا نفرای دی شاید اینجا باشه امید. اینجا. Tak شده رئیس. شاید تبرت مثلا. صفاودین لایو هستی؟ آه صبح ساعت فکر کنم ساعت 10 بجه لایو آمده بود. 10 بجه بود 9 بجه. آه 10 بجه بود. از افغانستان هم میگم 10 بجه افغانستان. آه 1 و نیم ساعت لایو صفاودین بودیم. افغانستان هم اومدی؟ نفر اه. نفر اوکی. اون اونجا پایین آمد از اون بالا طرف رفت پایین نمیفهم نگه بود است نفر است چی طرف اتاق آمد Watch out! دیوانه. تمام آنه آی نه بخیر. آه اونجا. بالاتر یه بالاتر. چه قسم اومد نزدیک اومد نزدیک اومد. احتیاط کن. Рядом враги! اومد نزدیک. آه ناک شد. آفرینت. میگم که شاگرد هستی. دو دفعه چهار خود این نفری وسط ره بوده این یخی داشت که من از او یخی بود. ایس. از ما یخی بود. آه. و من شلی میکنم از او یخ میپرد میگم یخی اون است یخی من است از کی است. اول او را ما زدم در ایراک رفت. ما کورا زدم در راه. کل ما گرفتی اگر نه او را باید دست از از دو تا چهار دادم تمام شده نفرای این کجاست نفرای اینا. من. برای اینا ریکال کنم یکیم کار دارم یکیم یا قمار کنیم اکیم همه جا اکیم ریخته سال اکیم پیدا نکردی تو. کجاست نصیر؟ الله Marked a بود از location. ده بود از باد بود نفر بود. با نفر. Рядом من враги! نمیمورم بازدمی آخر میمورم. ساله بعد دارم. آدمی آخر میمونه همون دو نفری کار شدن. پشت این کوه هست. Рядом враги! یکیشون باید باشه دستی راست. اومد آیزه پشت این کوه است پشت این کوه. Рядом враги! آه دیدمش حالا ناک شدم او خونم اتای هیچ خون نیست باید یک نفر دیگر هم باشد که این نه حالا رنگ پشت ندارم اون قطوب دادم میشه دادمش نیست اون ناک شده بود یا که چی شد؟ فینیش شد. نشه آه شد. نه شد رفت. بس یه نفر بوده.
ترسونیا باشه. نفر Marked a اون location. همون رو این بزن نفرها معلوم شوانه شما بیچاره بخی باد وارو میرفت یا کت شفت میدویدم یا حتی بات واری میده کت شفت میدویدم ها از من آوازی به شیفت نمی دود. سری می دود به شیفت. شفت به نمیدیم شفت خوب است نه از من اول شیفت اول با شیفت می آمون را دویدم. ما یاد دادم آنم نه ببین اول می دویدم با شیفت. آز شیفت ول میکنم همون تا باز چی می دود سری می دود. رو آتش پس نمی شود. ستنگای خودم بر گفتم فکر کنم نه نه ستنگای خودم گفتم من چی کردم گرافیک بالا بردم تا خیر شد. بی. گرافیک بالا بردم تا شد. گرافیک بالا بردم. اوه مقصد یک روز من ستنگای خود تو را گفتم فکر کنم نه من نگفته. بالای بام. نفر. یکیشون ناک. یک باش خیلی Рядом враги. ما کت نصیر میرم دیگه پیش میرم ما من کارت کنم زونا زونا خب یاد اونجا مید بالای بام. Рядом враги. اوه تو نتیجه معیشه اوه شotgun شotgun. اوه نرو خیلی نرو خلاص شد. یک نفر بود آه مناک دادم نه برای نه یک شناک کده بود دو نفر از شادگن نیست نتیجه معیشت خوب کنه شکم کنه یک نفر بود چند کل کردی خیلی شش تا والا پایین تا کل کردم فکر کنم کلش هستی بود ما سه تا باتا زدم سه تا اصلی را پایین یکی تا دیگه هم دیگه هم اصلی را هم که پیشتر که زدم نه او بغل هم بخی بات نه او بات ولی را میره کالایش هست ای کسمتیک بسن بات ولی را میره موتر سر کت تپر شفت رفت میده موتر جا دام تاپا اون است اون نکن نزنش بانش همه برو مکاورت برو آزون از ماست. نتیجه معیشت تو هم کور کنی کجاست برو خیلی برو حالا که زد هیچ شو قسمش پوینت به نه اومد برو نتیج اوه چی میگی تو خیلی تا پاکستانات یا اون خی. 762 We are بود number پیش شرف 1. نه بخیر زدیش نتیجه معیشت نه نه مثبت 16 خوب مثبت میکنی
ریدیکو ریدیکو فری داد چی داد آخر او هم میگه بیادر پیسی خودت آموزه چی شد؟ صد نیستی بخیر والا یک رفی خودت میار چه به مطلب پده دیگه مطلب کنم تفاوتی نمید باش مثل کی خراب شده مثل قید خراب شده دیگه مثل نصیر خراب شده تفاوتی مثل تو چطور است تو خراب شده حتما 20 است. او نه یک سو خلاص بیست شد است، یک سو بیست. یک سو بیست. ای من حساب تا پایان هیچ وقت نمیاد، هیچ وقت. از صد پایان نیست. خلاصه. خب گوشت منه I need a weapon. اگه قید من تا کنم بیا دوست آن نمیتونم برو تفاوتی نن فالو کرد جایی که میدی خلاصه به پایان میکنیم. من یک کمک چای سوبکی را میخورم فامیلی. یعنی اینجا هست امرایتان در مچ است. هیچ شما اینه که برم یک مثال بری واقعا. دکتر قیصر بیدر. قید این بام تو برکتی سمیار دفعه که خودمون دو دید کلمه دو نفر اومد. یک دو نفر Рядом враги. کجا کوکه اونم چی داشتم کو؟ اشرین دو نفر دیگه این طرف رفت. آه تمام شد. ای تاشکنسکی. نماندی چی نفر است؟ او کلگی اوجا رفته من میرم بالا آه. میگیرم. قیس چیکو لطکو بیا. باش که ما هم بیم تفاوتی که لوت نیست هم یک اسکوب نقطان پیدا کنم هم این دیگه یه نه، نبایده I got supplies. گیر افریکال. هر وقت دیدید دو سه تا ناک است زیاده یکیتون بگیرید یکی جای چیز میکنم یک مری میخواد. پیشم. خیلی دمه جان. بینم پیش من. شما Рядом نیومدین؟ враги. کی Рядом اومد. враги. قیس Рядом قیس враги. قیس آزاد. حالا کمر اه. آن زد اوی خوی جا بود اه. آره خوی اینجا بود
والا خیلی چشم کم بودن اینا را. ای صفاودین من گفتم پیش خیلی نه من برای قیس گفتم Don't give up. گفتم که Your قیس teammates اینجا است can پیش still پام. recall you. من نفر خیلی بس بسیار بهتر رفت. Please recall me. والا او دو نفر خیلی خد خونشو کم بودن که ناصیر از نامش تایی برده اون بالا قرار کرده خواه کتاکی نفرها برا گم یا برده و چی دیگر برده چی کردیم؟ پروتکشنایی چی هستن هست چرا یوز نمیکنی او برده یک دیگه کنترل میگیری حالا ضروری نیست دیوانه که در کراون یوز کو که منفی نخوری ایسا بگیری یک با کنترل نزدیک شد اگه یک دفعه دیگه هم کنترل رو میگیری خوب باز دیگه گرد نمیگیری رو یوز سمت چپ برو نصیر چیزا گذاشتم من مرا میفهمی من سه تای دوره یوز کرده بودم خیلی چپ چپ راست نه رسید چپ این ریکالو پیش میدی سن برو چی پاور پلان چارچ نداره ده خوب تا او دو نفر شاید کم باشد سمت راست جای موتر است آه موتر موتر روی بگی است بریم پاور چی؟ گران هوس لود کنیم نفرها حتما میگیریم آه نه نفره نه گران دبله برو نصیر دمی ریکال گرون هاوس برو دی بالا شکست وجه سیفتر است این دیگر طرف ایتو برو ایتو نه نصیر عقب سایکل ما برات کجا مار کردیم مار که مرا سایکل زرده نه ما مار کردم تو مار که تور دار چی ببینه استبله بیایم یا که گران هوس بریم شبل میریم گرانه نفره خوب یک دفعه حالا که بریم یک دفعه ریکال شایم یک دفعه ریکال شویم حال جای اون کمپیر خواب کرده باشد گندگی می شود هیچی میکنم خب حالا من I'm شخص غیرت recalling a میکنم teammate. قهراش اومد Thanks. استبله بریم اومد فراز آمد قهراش اومد میگم قهرش اومد نه گریناو دراپ هم دام اینجا نفر میده دیگه بیسر رش نه، نتنه من نتنه غلط قسم بیسر آمدم. شما دارید والا یه رج دادم خراب میشه نه خب ما چی میفهمیدیم صفاودین با تو مرکز من نفر فایر داشت مورا میده صفاودین نفرش مرد ای نصیر خب آن غنبه یک کل ندارم کلا مرة تسيق کل تا باد گرفت من نگرفتم میره بار کلمی اینال شما در ریکال باشین من میرم رش دادن برو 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 که قیس کرا محمود یک کار کنه نگفتی اونا را زدن I got supplies. یکی اونا را زدن I got supplies. یعنی قیس
اون که صفاودین لایو آمد. ما هر وقت که دیم داشت لایف میرم. برای کیدی 10 باید برای کیدی 10 برو چی؟ FG کرنگل. ارانگل بری فقط راش. ادریس شریفی که بود 2 سیزن پیش کیدی 3.5 شده بود. میفهمی 4 شد بود. تو به ادر خانه خاله فکر که کیدی ده میری گیم. بیچاره ادریس سعی کنم یا یک نفر که در اروپا اول است که دیش دست کو. موبایل پلیر است. بعد ایتراسکی کی قایس ایتراسکی یک تیم روان خب پیش رو این نفر پیش خونه اینجا یک تیم روان همگی سر اون چی میتیان کلا سر اون میدیان نفر است Рядом враги. میفهمی خواهی سوار رقا کمک میکنه. ما نیست که چیزی دو بید. با این تو که ما تو را امیل دلوک میگیم بوت است چی است. با که میرن بیادر امسون 20-90 FPS بسته چیز بوت های سور وار نشان میده. موبایل پلیر است. موبایل پلیر است دیدی چقدر نفراش لوده شریفی بیچاره بود کیدیش 4 بود دیگه نبود. پایین است. دلت است کیدی دوید. ریکال شد بچه ها ریکال شد کجا Рядом враги. بالای همون نزدیک همون همونا بدن همونا میره باید از بزنیم. ای بابا حالا که از او آمد. از روی چی خواب است نصیر بیا طرف ما. Рядом враги. بس نصیر یک اسموک. برو ما اسموک Awesome. کامپارا را خوبی منی که کامپارای کنی كل ما تزيشت خلاص كل ما تزيشت چی است اومد خانه فرعون است خانه فرعون بگو آن ریکال شد خانه فراون Mark the location. بریم زونه بگیریم از ایرای طرف که نصیر است از ایرا زونه بگیریم. بریم صفاودین موتر یکی بریم عمر كل تزيشت داره سيرش خندي زم میکنم بیا این طرف بچه ها رفتید بریم پشت نفر است او چطور پشتیم سنگ ده انا باز است این طرف هم نفر بود Рядом враги. شما نصیر پیش نری ها. صفاودین جای تعیین زد سب کن
اوه باید هم پشت سرمون خوردینم اینجا. وسط راه. آه، 3 نفر از راه. راست است. بابا از راه اومدیدی از راه. ایسی دمیج هست یا نه یار نفر بسیار دمیج هست. برو یک مرمی بزن برو یک مرمی بزن هیچ نگیر ریکال هیچ ریکوایت نکن برو یک مرمی بزن هیچ. این پایینه که کوه، این پایینه که کوه 2 نفر است. زون آمد نمیشه مرد. بردم میتونستی. نه از بالا میزند از من نشد. چی بتی؟ های دو Watch نفر out. هستیم. 3 نفر است. Awesome. نیلا میگه چی؟ نیلا میگه کم. حال زون از اونا اسمک سنگ پیشینی برو. مک داری خیلی. نه والا. در کجا میساسته که یک مور کتی برم؟ Watch out. اینجا نمیرود اون نمیرود. کم در دورتر اگر چیکن. پشت اون درخت. سه نفر است همه. بیا که میزنی. بیا بگی. تو خلاص شد. ای چه قسم گیم بیکل بود. پروتکشن هم پوره است امید. بزن یک پروتکشن یوز گنده پروتکشن هم پوره است تک نه زرد است. پروتکشن خود چی؟ امید امرا یو سی گفته چه قسم آر پی پوینت میخره. Good luck, mates. برو بدر نمیخوره. بیتی تمی. برو میتونی بلو مستر برو. برو در خواه هستی امید. نه ای یک نفر است. او بودی.
نفرها وقت در اصلا. دیگه Рядом враги. کال داره ای سومه خیلی ندارم اینجا از مقالت خودم براس مکمل در کجاست نفر؟ Рядом враги. که چه رقم کوار در کجاست صلاح تو چی میکنی نفر دم روی دامادار از دارن اینجا باش که من مسیج کردم میرم بوت است بوت Рядом враги. آمدم. چه شد اوکی. Рядом враги. او یک شلوک کردم ده قصد چند تاست یا؟ یک نوک در برین یک سپوت در ریکال است یک سپوت در اینجا برو تو در چی برو در ریکال برو چی؟ صلاح‌الدین در ریکال برو. برو صفاودین برو صفاودین دور که ازم برو. اینجاست اینمی خودش هست نه دیگهش خودش حالا I'm recalling a teammate. Thanks.
Pois é, acho que ناسي وقت برداشت کله ما نام دیسکورد نداریم Рядом враги. سه شش az. Var. Вот. Хайс, Рядом вот, враги. хайс. Рядом враги. رفت بوسمه رئیسمه Hadi bulam var bu. Parason. बहुत है هفتاد و دو روپیه به به گیر غلط بوده Kaç nefer? یک ناکی کردم اون ناکی مام رفت کار اونا رو هم توی تخیلی ریکال شد نفر Hayır benim. Рядом враги. Marked a location. اون طرف راست بریم بهتره تفاوتی نکمشن آرکی سالات کردی اگه ما مار کنوات این کرتی می Nazıdan. هرچیم چی گفته ای چی نمید Eskop çor aslı. کاراستی تفاوتی نمو I got نه نه supplies. دار I got supplies. تفاوتی همین کنسر تا در کجا ببینم مشان اشتیسمنت کنسر اشتیسمنت مشان کنسر تا ایاله
Рядом враги. Ah, buono. Schova. Заходи. Raf Wayne. Рядом враги. Що ще тангу? Oh, no. No. یکی دیگه شما اونجا استفاده. میجست. Fajna. آره. آره. Watch Damn. out. این پایین تپه. Watch out. پایین تپه. بالا رفت دایی خانه رفت. فکر تنها بگیری در خانه رفت. Hai pesciro? نه آقای آها آره. Marked a location. صبر مراش بکن. صبر نه صبر اومد. یک کار خوب بزنم تسلیده. کاش که یک دونه کل آخر گرفتیم. سيبها هذا لايك. يتجه. Estamos bat mete میشه مرداد. یاد دادت کم. زمان بات داد. قدسیم هم از بات 3 و 4 گرفتیم برای مقصد زیاد مولود میشه. لایک کن. باز سر کردی اومد لایک بتن. حشمت کجاست که ترا بچه هم دادید. 13. خوبش. لایک. بازم مثل کی خرابه. از 984 اسمشم که شما میاییم به سری میکنم. از ما 72 بیای. شده. 72 68. بریم خونریزی شود بلومستر. سر تپه رو من میگیرم. شما هر جایی که میره. آها. سر تپه رو من میگیرم. دو تایتان پایین برید. دو تایتان بلند. نچه. یه اسکواد رفت سر تو. یک اومد. اسکواد آمد. اومد پیش چه اسکواد رفت. 2 اسکواد. ما بالا رو میگیریم. کم میگیریم. پیش ما نفر نیومد؟ نه پیش ما نیومد فکر کنم. پیش ما یک اسکواد آمد. تو زنده بمون. حالا یک نفر نو آمد. بات است. بانش. نه نفر است.
اسکوپ 6 میخواید بچه ها؟ پس کمک میکنی داری؟ صبر کن میام. اومدم. یک کلا پیدا کنم. این بلاغکای توی رسید در کل نفر نبود؟ نه فکر موتر آمد. میگی سر ریکال ها موتر آمد. نفر پیش نوزی نفر. ها؟ نزدیک دم کامران ناصر کن ناصر. ناصر بگی. Рядом враги. دیگه جا کجا یک اون دو قیس تو ناک کردی اون همین کسا؟ خون. تو ناک کردی اون نفره؟ آه یکی ریجر رو ناک کردیم. آه یکی رو ناک کردیم. منم یکی ناک کردم. این دیگه از هم خون آقا. تمام. اون AKM داشت. اسکوپ 6 کی میخواد؟ ما آره کچار کی میخواد کچار من بود. نزنه بوده لانه دیگه خواه بیدستر والا. نه من نمیزنم چرا مردم هستی والا اینه وقتان خدا بید. زدم این سعی کمی تو گپاره که ما میزدم یک وقت چه تو ورده و از برو طلبی بود کوالیتی رو گپاره بود سر نفر اصلی باز غرب گوزتان میره. همش عیبی همین کی است؟ امید است. ایو بیادر خب این دو تا بوت آمد هیچ غرض نگید او دراپ. ساید دراپ میریم. درو اون نفرایی که اومده بودن اون نفرها زنده اصلا رفیقاشون. دو تایی که نان تبیار سر میز دخو. اونا Рядом враги. خایزه کجاست مرا مرش میگن تو بزنش نه نه از این پستر Рядом برو враги راحت location. میزنی. از چپ میرم تو بزنش
نه پیش رویش رفتم کور داری مرا Рядом برو враги. برو چیز معلوم نمیشه. پشت سنگ نیست؟ خراب کردم. نه نه رفته. سنگ دیگه اون سنگای دیگه سب کن مدام نزدیکتر. کشیده. کجا بود امید؟ حالا در این نقاط Marked a خانه رفتم. location. نمیخوام Watch out. دای سنگ بود یا دای سنگ بود نمی دو سنگ یکی شد بزن بوتا بوتا بزن صبر آمدم. مسیر چی هست کجا خرم باز نه، با هم نه. انداختی؟ چه دراپ؟ Рядом враги. ریکال شد باز. دیدم کارم. این مرد. چه من نفر هست بیاین موتر دوست. کجاست بریم بابا چه بوتا نزنه فینی شدم پودا تو زاگی بودم. نصیر کجاست مسیر حالا یک ساعت گپ نمیدونم. نه گپ نمیزنه بیادر نصیر ریکال میکنم برو بزنم بودم یک دانم مونده I'm recalling a teammate. Thanks. نه برو Marked a location. نه اینجا سه. Marked a location. نه پسر کده اون زده رئیس. چی شد؟ این تو بده I need a weapon. خانه خالص آمدن نصیر بک میکنه نه کلام نه که طرف درا بودن گم شدن. کم های چند کل کردی 5 تا. یکیش باد بود دیگه کلش اصلی. دو تا اصلی دادم خلاص موتر خوبه من یک تا اصلا 2 مرتبه زدم. بیا این طرف نفر. قیس. سر Рядом враги. اوه خیلی فری سخت است. ما نصیر هست کجا نفر است؟ اینجا. Рядом враги. بی فایر ببین. 4 کیل میگیری. پیش نرو کنید. حالا کیلومو ای شو نصیر چیر کردی تکل. آفرین. خلافه کردی حالا مرمیم خلاص شد. گندگیست. یعنی چی کار داری؟ 5. پیش روم یه نفر بود. اصلا تریکال اومد. Рядом враги. از اون رفت.
اون ما را داد خیلی تو همیشه تیزی اوه ایتا اگر رقم خیلی خدا خود که بیتره والا منتظر از 2 نفر هستم. تو شده نه شرامی؟ ایتا خودش خواستی والا اوه ببینید ناصیر پشت سر نفر است. ناصیر کماندو ناصیر چند خون دارد؟ اون مرده نباشه فکر نکنم. نه اون تیز نیست بستم آه 7 دانه تیری سبز پیدا کردم. Marked a location. نه خیلی من تو میخوانای میشیم اول ما میرم تو رکتون پس کرنکاپ میکنم او را میزنم. آورین اول همون میمورم او حتما مرده از زوم. وای چه نفر. بگیره نصیره. گرفتم. اینترنت هم سلو بود یا اینترنت زو ناک کدم او را. یک دیگه پشت تا. پشتش ناب. پشت سنگ و تایی را. کش من خود بریم بیرم هم خبر کنیم بته دیگه یک مثبت 16 بشه. اومد. از کجا گفت تو 500 دلار تو را؟ اومد چی شد؟ خوردانی رفت؟ نه اومد. نه گفت یک تصور کنید. آمدی امید؟
دارم اینجا نون میخورم آقایم نول دیگرم خب کتما نمیخورم اینجا اما تو بسته که تنها تنها این روز که تا یک سکوات اومد سر خوردم کلش فر ماکس 3 تا هر 3 میگم I need a weapon. بیاره کمک نان برامون بیار پاپا رو کجا رسوندی یعنی میشه دیم بخیر یک مثبت 10 بگیرم براون 3 میشه میشه توشا و ایستم نه توشا اگه ایسا گرفتن هست واه میتونی مقصد باشی جای نری همین ایسا بگی اگه گرفتن نتونستم با تو میتم اکاونت تو بگی تا ساعت 7 بجه خود ما هستم 8 و نیم توشا شما و نمیتون توشا و نمیتون حد کردی والا باور کن ما تمام مشکل نیست برات میفرستم ولی ابو شو که ما سیستم یک قدر میشه مواسطر تو نششته پردار کش کردم آن ابو شو میگم یک کل پردار کش کردم شو هیچ پرسان نبود حالا بیادر تا دم میشینم نه قال مقال بخه خواه یک دو ساعت گیم دی زیاد مقصد 3 روز مکمل امروز است امروز سبا دیگه من نیستم چطور میشه هر روزانه کوشش میکنم اکاونت ببین منفی خوردم دیگه باز نگوی I got Back up. ای supplies. پروتکشن ها دارم پروتکشن ها دارم یوز کنم مقصد هم حسابی برم امروز باید از حسابی گیرم روز میتونم اگر شب خواب نمیتونم اگر امروز ایسا بگیری چی میشه؟ کنکر میشه؟ نه پنج ولی اگه بخوام باید از جمع 500 نفر باید از جمع 500 نفر چی هست؟ کنم میشه تا اروپا اروپا خیلی گیم میزنن ولی همین چی؟ من که روسیه هستم اینجا در یوتیوبرها همه نوشته میگیریم کانکرر را همشون سری کانکرر میزنن همونایی که راش میدن همونا هم سری کانکرر زده ایستادن خب خیلی میگم او با چه مشکل باز نه خیر او رقم نشد باز دیگر رقم میگیرم من 3 ساعت 4 گیم میزنم نه اصلا دمی سیزن میگیرم هر رقم که شود سروار است که می دیلیت کنی بسیار زود میگی گم کم همی درست نمیره با شما نمیین بیادم نه خب نفر اروپا را بگو استارت کن نفر اروپا باید استارت کنم و دواتار دمو بخواد کجاست خیلی نفر رو بیادر کل یک کشتا شد رفت 7 نفر چش کله همه گفتن همون جای پلوستر نیست کو آره آدم لب شهر کل یه بول طرف بولو مستر هم سینا میره ولی یک کل ندار با 50 سپوت افغان حتی نیستی اکتا افغانی باشه از طرف چپ بریم قایز طرف راست طرف
ای خدا. یعنی موبایل پلیرها گوی خدا کرده باید از این موبایل پلیرها جدا باشه چیشان از ما شما جدا رنگاشون چی جدا بود؟ رنگاشون می رنگایشون جدا باشه به خدا رنگایشان گوی در گوی در. گو رایت نداره ببینی بیادر کام کنه یاد بگیریم همه علی نفرای را که اینجا ما دیدم کلیش یکنیم بیادر کام کرد دیگه زورت میتن عايز چی نمیزنین در میگم، PUBG میگم. استیم نه ولی این مرتبه خیلی رفتم جنجال از او بسیار زیاد اوجد هیچ چیلی کردن نمیشود آموخته نباشه یکا لرزه میکنه که آره بود من یک بار چی وقتی این در موبایل گیم رو سر کردم از من فقط همین کرونای 4 5 یک بار چی میگرفتم آیس رو میگرفتم با یک زور با یک جنجال یک مرتبه چی کردم از جهانی قبول کردم آیس مستر رو و خدا قسم اونجا اوتا جنگ بود من گفتم خوب است که من در این کرون اینقدر آرام جنگ میکنم حاضر اما تو آستان میری آیس مستر آیس دومیناتور یک یوتیوبری از این طرف روز هست پابجی استی میزند او در هر یک پابجی 17 18 25 کیل میگیرد در هر یک پشتش در پابجی استیم در هر مرد در هر مش او خیلی خوب گیم میزند کار مشکله نفر کجا 13 نفرمون قیس بچه ما چیزشان نیست والا همشون امید چی هم بلمستر هستن به فکر من از خود اسپورت تا اینجا یکون نفر نبود Marked a location. قیس با چه شله کردی با اسنایپری نو اومده چل گرفته ما او کو در ایجاد چی است در ایجاد دمیجش خیلی پایین بود است در پابجی استیم یک مرمی نفر فینیش می شود نوک هم نمی شود فینیش جوجه اینجا نفر اومد بالا Рядом враги. در پابجی استیم اوجا از فینیش فراموش کن آخه چیه نوک فراموش کن نمیذاری فینیش زدی فینیش ناکا فراموش کن نه خانه وسطی چی است اومد بیا قیس دیدم مجبورم اکاور تا دارم زیاد پیش داری؟ کامپی را ببین اینقدر لگ مسر این ایوه Don't give up. Your teammates can still recall you. انتشن تفاوتیم
به پیش ریکال از کجا؟ نه او طرفی راه بود برو ریکال کن طرفی راه بود نه ما پیش ریکال. زدمش تفاوتین برم دراپ بگیم. ریکال. او برم دراپ اسنایپری نو دارد اسنایپر نو دمیجش آن I'm recalling a teammate. آها سب کن Thanks. آفرین خونه ما چی جور کرد؟ فینیش شد نصیر سو نفر نبود گند زد. سعید دروب نفر بوده آقای بدبخت کی بود چی گرفته مرمیای این اسنایپر گرفته کی میگم بود گرفته بود. از زمون است Marked a location. I got supplies. نه نیست. همین جاست منو بیا. یا فی خودش که برو چیکو برو ریکال کو ای رفت سر لوت I got supplies. است یکو نفر از پیشانه شب بوسه بگیریم با این برنام نصیر سموک عالی بیا ناک نشی نصیر از کجا زد همونجا باش بیا همونجا باش بده اجازه نه اتاق چپ. از داخل خانه Watch out. بالای بام آها Рядом враги. بالای بام بیا تفاوت من نزدیک. نکرده اتاق. من نزدیک او پشت موتر آتش چپ. ناک کردم او را سب کن اوه دمیج است اوه برادات کجا تفاوتین مرا بگیم. میتره تفاوتین میتره. چی موتر میشنه بک ناکت نکن. من فکر کنم فینیش شد این تمام شد از من لگی زد صبر کن بشیرود قایس ده نمیره اوه کلا بیایید که بده شما یک کسی جوی میکنید آناک بودم خون زدم. یک ناک از برو داخل خانه داره دیگه
We are number one. بچه خر یه نمره میتده یک کل یک نمره میتده یک کیل کردم رایت بتین با سر شد اومد ایشون بچن گرفتی ولی کمین لایک گذاری یکم تر آسانتر کردن اگر نه لایک چی اون مثبتش نشم نمید. اومد اومد چیگن اگه نقطه اسنایپر گرفتیم یک فایر نکردیم چی کردم؟ اسنایپر میگم گرفتم یک فایر نکردم نفهمیدم اون اسنایپر که بود اسنایپر نو اومده بود اون از دراپ گرفتم یک تا فایر نکردم $1 باید لایکی دیگی کرمان دی سخت بودی دیگه پرت اومد. It is showtime. جا برم بلومستر بریم که نفر رو جمعیت چه ادلان افر نمیاد بیا اینجا بریم ای بیا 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 اینجا لوجستیک سنتر یه اسکواد هست دو اسکواد به اون طرف بگیریم نه الان سمت راست چی داشتم دارون میره ای خیلی دمیج است Don't give up. Your teammates can still recall you. کماندان اصیر از این بالا چیکو سیار اون رشته شو برو های دو تا گریخ طرف دریا بیشتر یکی دیگر ای سر بام خلافت کرده. سعی کنید از این بالای جا دیده نمیتونی. Marked a location. نه دیگه چطور است توجه باش بیکار رفتن بود نه پیش میخوام بالتا بود. گرفت کلمه. بریم سر اون که بریم لوت کنیم اول اون را سمت چپ بریم سب کن بریم لوت کنیم
رفت سر چی؟ بونش رفت چی کنه؟ رفت ریکال کنه. دیگریش نزند. زود میرسی دیگریش نزند. رفتم روی امام نفر. میگی نه سنگ پایین سنگ همون سنگ ها. اسموک کرد. اشاره اوکی بدا نصیر ریکال کومیل Awesome. ریکال میکنه حالا زود میرسی دیگه رفت بالا. رفت. رفت چی؟ رفت ریکال. ناصر سال وقت داره خانم. او رفت در ریکال رسید. متوجه اون باشید. پایین یکی. دیدی پایین. بدا نه ناصر نرو. تیم خراب شده ولدی. مرمی داری 4 مرمی داری. سر تو میاد. خودش نصیب حالا زود ریکال بگوش من I'm recalling a teammate. حالا ریکال I'm recalling a teammate. یکی دیگه شما کجا Thanks. بیایی با کمک کنم بیایی. نه نمیم I got supplies. کجاستی تو اگه اون 16 نفر بود. نفرها کجاست تک 16 نفر بود. نفرها رو دیدم Marked a location. دشمن. او پیش ما درخت پیش مدیم دیدمش خیلی خیلی ساته صد ناصر بیا عقب‌تر. امید یکی دیگر رو اینجا ناک کرده. امید یکی رو اینجا در پیش نیست، زیپلاین ناک ناک کرده. خوش میبینی وان آمد. در زیپلاین آمد. پیش من نفر است. بازم اون سمت راستش بگیرش. عالی. بچه‌ها بیاید این طرف. نه دو نفر هست حالا. نفر او خیلی نسایی آه. شما این طرف آب بیاید من مرا نصیر موتر یقین میگیرم بده. میام. نصیر بات از اون. خواه خون بطیر خون. اینجا خون زیاد از این نفرها که زدم خون داره نه. کامپر. ای بابای کامپر رو ببین. او رفتن سر موتر. Рядом враги. آمدم یک بات از به خدا دو چی اومد سرم با چی تخم پزی بزنه این اینجا. Рядом враги. آتش میزنه. خوب که آتش را به ما را. اینجا Рядом враги. اون پایین از مرا لوت میکند. دی نه او چی است او چی من است. میخوای سزر آه ای اون پایین یک نفر است.
نمی بود فکر کنم. فوق دینی فوق. این باکس من است. پیتر. کمی بود. اینم یه نفر بود. بوت بود این. درش بته. باش ما درش بتم. پاش. پاش کار. بام بش کنم. موتر بگی اومد برید زون. حالا که نفرش آمد. خون بزن. بیا یکتون. استاد ناصر شما بیا. 8 تا کیل کرد. پیش موتر است. پیش موتر. شما در موتر شیش میگریزه. بیا. بیای مرا بگیریم. برو چپتر استاد ناصر چپتر برو چپتر. در قایت فردا موتر بشانم ببرم. بیای زون بریم که بیا اکنون پارتی اومد خون. بیا. نه. بریم. ناصر بیا گم کن. زون میره بیا با موتر بیاید زون نرو عقب نرو کجا میری اون موتر دارم. استاد ناصر اون موتر دارم. شناسی برم. ناصر از پیش بگیر. شناسی بیا. بیا. سمت راست برو ما دیدمش سمت راست. اون نفر ندارم. بگی سمت راست. اینجا میخره. حالا بگه ما جام شد. ما جام کرد. یای بچه بیلی وارا بودی. ای لعنت بگه. درمان ما رو می. او از درون اومد بیرون. یو امید است تو نداشتی. یگان دفعه دروازه را که باز میکنی جام میکنم از موتر تا شدم جام کرد. عظمت دروازه را باز میکنی لگ میزند. نمیفهمی کدوم طرف میروی. از ما جام کرد والا. تو را میگم سمت راست برو باز میره باز خون نداره. زیادر سنتی سایل داره. توی قرار کرده ساده. توی زده بیتر. اونجا دو سه نفر طرف راست بیادر بیرون زون دویده رایست که من برو کوبارا دیم. کل مفت بیادر آخر ما را خودم تو کل مفت. ما خونم یک کم بود که در زون ناک میشدم دیگه. بخاطر سمت راست نرفتم باش که خونم بخیر. توی بیادر ایشه کرولی. از این گفت دیمون بطن گریف. مستر نمیریم نکل بگیریم. اینجا. ولی مستر برم. ولی تفاوت. برو که کیل ولی بگیریم. مستر برم میگم. ولی مستر بغل. چرا اسپورت. اسپورت کیل نمیگیری.
اون دفعه از خود اسپورت آه، اومدیم یک اسپورت از خود ایمپورت. اسپورت اومدیم همینجا یک کلی گرفتیم با مردیم بیا اینجا میریم. یک بود آمد. باید بزن بود تا باش معلومات. Watch out! نه بود. دیدیمش. همین موتره که دایم امید در دست تو دادیم یا در دست نصیر دادیم. مرا نبیاردم آباین. این اخیر خود دیگه کنده گیرم داشته. کل کار است خاطر کل. نصیر نصیر پیپسی زدم میرفت و پیپسی رو چی میگیری؟ یا دیگه جنگ چی میگیری؟ جایی طرف یک بوت است میزنی یا بزنم؟ تو که نه فایر داره. نه بیادیش. او تو خونه مزه. ریال نفر ریال. به من نگیره او بچه نفر است. نفر است. یک دانه در اینجاست. Marked a نفر location. است آه نفر است Marked a location. صبر ما به نه این خدا پیشوری ما بده اسموک کو بیا مرا اگری چی کوری وای کما اینا نه زیرا میگوی بیرون ده صلاح دا پیشوریت نفرمه کدوم پشیروم چند تا پیشوری آه، داری دیدم. این Watch خونه out. نفر باری دم مشت کنم بان بکس ازبک است بان بالا. هست ازبک است میگه نظر. تاجیک است. ابالا باشه، ابالا باشه. ابالا ana bil kahramançıca ya buggy qandaysız bala yaxshimisiz نکن بابا چه گناه داره نکن. مجبوریش. حالا دمی بیریل می آوردن اکسترا چی میشد بیریل چی تو میزد چی نمیگی جدی نه؟ نه بیریل M762 آه. بچه بچه امپور کی کس میخواید؟ I got supplies. امپور Marked a کی؟ location. لک شد I got گرانهوز supplies. I نفر got supplies. نه بگی خدا گرانهوز نفر بچه I got supplies. مادریکال مرمی نداره موتر آمد. حالا هلا
دادی؟ بچه خر از کجا آمد؟ این از کجا آمد؟ تو بردم این از کجا آمد؟ ده نفر است بچه ها. ریکال. بریم. نفر است پیش من. دو آره نفر. خون بده که خون ندارم. از سمت چپ رفت. بچه ها. Рядом враги. بالا برو بالا برو. آفرین. میری فضل. جاش رانه. فینیش شد. امانی را باش نکن. پشت این کو دو نفر نو کردید؟ یکی دیگه Рядом враги. تپی ریکال یکیش نوک کرده بودم یکیش خبر ندارم. یکیش زنده است یکیش زنده. بره سرش حمله کنه. دادم بیا مرا بگی بیا که میمورم بیا لا یکی تون بده امید بده. من نزدیک. دور نته خدا. مسیر نزدیک هست. برو ریکال برو نمیشه. نمیشه برو. نمیشه. نمیشه بده. لوت شنگ. اومد است امیدی دیده که تو طرف نمیاد. I'm recalling a آگه teammate. در کرنیت کردم نفر زدم. نفر نوک کردم کرنیت. Thanks. Marked an enemy's death rate. های صدای تفن بکش. صدا فوزین لایو آمده که خرابی میشه. ریکال شد نفر طرف مدرسن. اینجا؟ Рядом враги. نگی دراپا. هتل چی استاده است نگریش. بعد یا برو. یه نفر است بچه ها. Рядом враги. های نفر. لپا خوری چی دارم؟ لپا رخت رنگی. بالا سر ما نفر بچه ها. های چی نفر استاده چرا میه؟
نفرای اصلی مانده شدن که گیم زدم شد. آه. از اون بالا نگاه کن. دو نفر نیست. نفر. بالا نمیشه کو که نفر. آب دیدی؟ از پشت سر. او پسرم اون نفر. ریکال شد نفر بسر خیلی نفر ریکال خیلی از بسر نفر اومد ده میرم. گفتم از بسرت نفر اومد اسمع کن سعی خیس. اسموک سر کن خیس اسمع از پشت نفر است. حالا اوسو شو خانه. دیدمش صفا بود اوکی من 2 نفر است. ها دیدمش صفا بود بشم صفا بود کجاست نصیب کو سرتون. واو بس قدری دیدم بگیرم Рядом враги. اونش یک نفر پیش من است. یک زیزی یا قکل کرد یک نفر. امید یک نفر پیش من. کجاست صفا بود تو دمی خونه. تو سیف زون هستی؟ باش من آخی اون یک نفر دست راست طرف دراب. میگم سمت دراب یک نفر بود. طرف دراب بود. اولی دال. از پشت سر. اف بالا. اون اونجا. کو صفا بود اف بالا. Рядом враги. اف بالا. دیدم من نزدیک. آفرین. زون. بغلش کزون ببرش. آتش از پشت سر. از طرف. Рядом враги. رفت این طرف رفت. Рядом враги. اون بزن. اموری باز. دیوار. مرد. یا تکم مانی دورم دودر مرا نداد مثبت 3 داد من رفیق آمد. خیلی شکر بکش اگه نه مو هم دست نیم اگه سمین دلای پیش خندید
چی که دیگه؟ Rain. برو باز بلو مستر برو نفر زیاد کن. تو رفتی پورت اسپورت آمدی؟ اسپورت آره. اینجا کس نمه. نه نه. نه با خواست خدا یک دو کلی میگیریم بعدم فینیش میشود کیت کس نامه. نه استوار آمد. یک نفر رفت لبی سایل که یک نفر رفت لب زایی. یا خمنه یک نفر. جنفور کس میخواد. آه ما دو دانه. دیگه شانه من شد اسکایز نمیشه. کس پیش من هست میگیری؟ کس نه نه من خریدم بوده. خریدم. سه دانه بوٹ هم میزنم هر جایی که برابر شد. بزن معیشت کن. نفرهای اصلی را دیگه چسته. چند دانه کوشش کردم اما خودم ناک شدم. بسیار خوبش میدن اما اسکایس نفرهای اصلی را چند تا را دادم. دو دانه چهار ده بس. بعد چی تو همین؟ I got supplies. تو فایده نمیشه چی هست خورا؟ میشن چه قسم میشه؟ نفهمی تورتی رو میشناش نکردی؟ این میشن نمیزنم نه سر میشن اصاب آدم نفر خراب میشه وای یه داشت بوره میشه. تو سیزن قبلی که بود یک سیزن پیش از این چی؟ هیچ میشن نزدم همون آخر رو پس چی کردم؟ فعال کردم I got خودش پورا supplies. شد نفر اینجا Рядом враги. یا منو نصیر دیده من دیده نصیر همه جاست آفرین Рядом враги. یه نفر تمام؟ Рядом враги. یک تیم اومد ایس نفر Рядом враги. هستی؟ والا این حالا که معلوم میشه قسم نفرهای خطرناک آمده داریم. والا فکر کنم بود از اینجا رفت.  Рядом враги.   شاید بیاد چی؟ ریکال بیاد.    I got supplies.
نفر پای هم بودن. من را زده نیستم دیگه جو نیگم. 2 نفر شام دادن برام. 2 نفر. اون میرفتن سر چی میرفتن من فکر کنم. اگر بوت بودن سر چی رفتن؟ میدستین رفتن اونو. صفاودین چرا رنگ هلمت ساده؟ رنگ چی؟ I got supplies. هلمت. هلمت چیه؟ I got supplies. Marked a location. هلمت. هلمت. اوج نفر. Рядом враги. نه قسم. نفر بود اونو. بالا یه وقت بالای نیکو جای حشمت بود. Рядом враги. جا گیرتن دیگر. بالا رفتن نمیشود. چی صفاودین؟ نیکو هدره. هست نیکو میشود بالا Рядом بروی. враги. بالاش Watch میرفتی. out. آه. آنا. پیشکنش. آره بوت میزند. ای رفکی. رفت این خونه. Рядом враги. نفر اومد. او سیوشونه نفر از سیوشونه. I got supplies. یکی از این مونده. در کجاست هم یکی؟ سیوشونه سیوشونه. Рядом враги. دروازه روان کردم بازی جام. امید بیا. دروازه را اگر با اف باز باشه. کردی یا به آف با آف چی کردی؟ چیدی؟ کارت ساخته است. برو برو برو. سم تراب. دادیش؟ آه. تهوار کردیم قیصه نشونه داره. I got این supplies. کس ندارن. قیص بود. نفر خلاص شد ولی رفتم تکلیل برو. همی اصلی نباشم. I got supplies. بود دیگر برات میمونم دیگه نصیب گرفت. ذات ممکنش دارم. بریم بریم که زون دور است. موتر رو بگیری بریم. بیایید بچه ها. باید پایین شو. تاکی چی هست؟ بیا برو. بالا تو کرگورس بریم؟ جو بره قیص. تکس بلو مستر برو. لگه ببین. بلو مستر سر تپه. یه نفر. پایین شید پایین شید.
تو را کی زد؟ این آدم پشت نفرگی پشت سنگ بودگی نفر سمت راستم. Watch out! اینجا نفر. پیشی رو نفر است پیشی رو اونجایی که زون پیش از این خراب شد آدم دیدی نفر از تفاوت. Watch out. باید زون بریم بچه ها زون نفر از پیش ما بیاین. دمیج است دمیج. دمیج است خیلی. دادی؟ آره بگیریم. تازه. تا اومده بگی. رای کهیم زدم نشان پورش کرد. باید بریم زون با موتر بریم اومد نه پیاده کن. حالا در موتر بریم خوب نمیشه. زون پیش رفتن آدم. یکم بالای کوه گبگرس بریم اسیر ناک کردی یا فنش زدی؟ مخانه بودک ناک با موتر با موتر موتر بیا باید بیا بالای کوه گبگرس میریم ما گربگرس نفر است نفر است نفر بالا است. ما بالای کوه میریم بالای کوه اون نفر تفاوتی نونه. دیدم آه بایم نفر بود بریم. بیستو مونده نفر. بریم سری. بیا نه اسیر بیا. یا Marked a تفاوتی اینجا. location. نریم. سری. دو نفر است خیلی دو نفر اوه. اوه پشت سنگ تفاوتی. پشت سنگ اینه رفت زن سنگ. Rядом رفت враги. پایین رفت اونو بگیره ندیدم. بریم اون طرفی رو وای دم روی مرا چرا تو سمو یا غم نه نه بخیر حالا ما یه چیز دیدن نمیتونم. طرف هاست اومد Рядом враги. پشتمون سنگ شاید باشد آه این خدا اومد اینجا Рядом враги. اومد پایین بریم از اینجا بریم. برو ترى از یابای بردیم ترى از دور ترى بهتر کنم میموری ها یک قزل هم نیست. آن پایین آمده کش. Watch out. اینجا پسر ما نفرم. های پایین آمد. از پشتر Рядом враги. این فوری اخی است Рядом враги. یگان کل نکرده هم اسپورت اومد بخیر اومد طرف اومد طرف بخیر اومد بخیر امید بگی پایین نفره بگی باشه نه برو نیست صدا نمیکشه نسی. یه بگی میمونه بود این صدا.
Watch این دو out! نفر خب پشت از نفر است. این خانه سبز نفر است، Watch فکرتون out. باشه که از این نزنید تو. این پشت سنگ هم نفر است Marked a اینجا. location. پشت درخت بگی عمر. با پشت هم خوب است. درخت ایگه از پسر نبه، از پسر سرتان نبه. مرا بگی نصیر بیا بیا کورم قسم کم بهیه زره ندارم زره رفتش کورم آه پایین اومد. نه نصیر Awesome. این پدرمالت بسیار خطرناک جای گرفتیم همین نه بام هم گرفته بیتی گیر بام بمب زد. بام نداره زد بمب من نمی‌دونم. نداره بام نداره بالا بام خواب است. بالا بام است. Watch out! نظیر آمه Awesome. پشیرو. نه کشی. زدم آله. ای کل مرام بوده We are number 1. نت مثبت ها که بگیریم یک چیز میشه. در اروپا هیچ نمیشی. اگه شدنی هستی در اروپا شده دیگه. هیچ ضرورت نه. ریدی کمت. تفاوضین یک چی است یک تا که در گروه انداختی خواه برده چی کنه کدام عکس؟ کی انداختمی ده خواه خواه کنه در گروپ در واتساپ نانزوی چیزی روان کرده. امینه کی میتونه همین طریق کرده میگه. آفرین چی کنه ای خواه کنه چی کنه ای کشف پیدا کرده. امروز ما کی شرط میزنه امروز ما ایسا بگیرم میگی مسعود دیوانه بودی دمی تاریخ این امروز راونه. ایسا میگیرم براتون هنوز تا کراون نرسیدم یک چند پوینت کار دارم خب تا شب میگیری نه دنیمی تاریخ میگیرم دیگه شاوش چی میگیرم نه وای در ظرف یک ماه میگه تامی تاریخ ما یا خانه خالا فکر کرده خانه خالا فکر بیا بریم بلا مستحق کل بگیریم. سعی گوی بریم باش اومه تو از کجا 24 کردی؟ عارفی تو یک دوریسی دادم آه دیوان اصلی نخواه 1000 روستی بدی سری نشانه 24 رو سوالی نکردیم
نشانه رو هم نکردیم، نشانه رو بکنم دگاه بلند نگم 34 35 بریم خونه فرعون. دو اسکواد رفت خونه فرعون. دو اسکواد خونه بله فرعون رفت. او دو اسکواد برو بالا بالا برو یارو بون بین خود جنگ بون یارو بون نرو دیگه نرو داد ناصر رفت. دو تا او سه اسکواد آمد بین خود جنگ کنه 8 نفر است مالا مرزاد با خدا مفزد. خواهی سره که زد ما او را ناک کردم برو زود کده برو یا مصروف هست. زود برو یا مصروف هست. بگم موتر بگیرم و سب کن. موتر بگیرم. هر چی کردم که نکشید بازم کشتید بالا برو بانو توی را فنش بده مرا ریکو. خدای جمع. یا زدیش فنش رو زدی. نشد I'm recalling a teammate. خیلی بد جای سیدن. Thanks. نگیم فورا. اومد. وقت سر این فورا. اومد. نگرفتم کی قیس ایجا چی هست بوت Rядом هست. враги. ماده پایین این طرف. I got supplies. بوت. مرمی های شکل چیزی چه گرفتی دیگه. یک بتمن برو از خانه پیدا میکنم. و کجا سلا بودین؟ اون طرف. یک بوت دیگه اومد. بریم پیش نصیر نفر است Рядом враги. پشت راه خود را یک دانه که زدم کلش گم شد اطلاق شده این 4 نفر که کجا مردن هیچ خلاص. اگه ما میرفتیم ما رو ما فنش بودیم بریم گران هوس. سایک امید یک تکنیک نو دایده سایک. سایک مثلا نفر ده اورای زینا برات کم کردن اینجا بیا خیز ده بالا شوجا. برو. اونجا برو ده خانه. اینجا سایکا. یا ده ایرای زینا کم کرده باشه بسیار Marked a راحت. location. سلام. داد ناصر میگه بیایید. این تکنیک هم یاد داشتم تیت شوین یک اسکواد است تیت شوین کجا؟ دیدمش. این بالا رفت بالا. یکیش پیش Рядом بریم هست. враги. Рядом враги. بیا سر زمین اسیر برو. امید بیا سر زمین رو باریموس. آه لا بخیر نیدم شادگن مادرت چیرم. کور به تیمارا. کار به تو بدره اول مرا نه. اول سرم میزنی با نفر بود. بزنش بزنش
تو ریکال کو سردی نبیم نمیمونی تو ریکال کو بزن بی میکنی چی؟ هر نفر سر ناب کردی پیپسی میخوری او خودش خورد نه بابا اون نفر اکال شد از پدر شاتگان نالت تا یک دانه ناک میکنه در یک دانه نه خلاص کجا گره شو رفت سر ریکال او که گیمتون خلاص میشه نه مش صاحب ما آمدم رفتی سر ریکال امیدم اون نفر دو نزد اون سعی کنی نگو I'm recalling a teammate. Thanks. خیلی سری کال کردم کجا شده او یک مرتبه چیه یک بار شده بود رسه که دیگه هم دیسکنیکت است کی سبا دین یک تا اسکیس پیدا که یک کیلو ماندم رو اسکیس صدای ما داری؟ ها ها بازی ببینم چه کنم این طرف نفر بود که بالا که گران هست هر آمد نفر در کوار بود یه نفر جا پیش من پیش اومد صاحب کن همون طرف دور گه بیا بسیار زیاد دامیج است Attack the این mark. همی سر تپاس این همی رو بروید بیا تو سیده بیا سیده سه نفر هستن دو تاش پیش سنگ است یک تاش بیا رو بروید ای پیش روم جا اومده اومد کجا شد امید بیا Рядом امید враги. یا ریکال او امید یاری Рядом враги. Don't give up. کال Your کو امید teammates can still recall you. اومد باز میان اومدم میکشم اومد اومد پشت سر برام تا که اونا بخوام نفرش پشت سر است باید بخیر که ریکال کردگا برده رسه گذار اون اسیر به اسکوپ میزنی نفره ای چی رقم شد
یک نقطه خو پرت یاد اصلا. داشتم یک دونه نقطه داشتم بس. چرا که نقطه نه؟ اومد پیشی اومد. همین امید اومدم همین جایش که دیدم. ماش نبیار. امید که هست اینمی کارا را. فرماند اومد. آوره دیره سای که تر والا کی دیه دیره سای که ما را داد. شاید برق رفته. آنلاین هستم. توی امید اینمی امید است فهمیدی که اینمی کارا شما کنه فهمیدی در وقت ماش تو بدر نفر در پیشوری شما زدن نمیتونه دیگه. نفر چرا کنه ریخی دست دادم و رویت بیای بگی مرا دی. خود بدر خود دم ریم بدک صحیح است خب این خب باید میبودک نه یک ریکال خب میکردک. باید دو تا از را 100% نوک میکردی. مرا تلفنت نه اومد. تلفن کلام تشتی سه دختر. اومد. کدام گور رفته بودی یا در کلا گیره کشتی تی. چی کردیم ما چی کردیم؟ کنویم چی؟ مثل که I need a weapon. من این نشانه مثل که خراب است مثل دو نفر خراب است چیزت شما را خیلی مرا خو وقت زدک شما را داد. چرا؟ با شotgun تو را زده بود نما. لاستی نفرها را نوسکوپ میکن. نه بخیر تلاش هیچ اسکوپ نداره او را. بریم خونه فرعون. میده اگر در ریکال نه، میری تو سمت در خواهم. ریکال باش فهمیدی ریشخندی نکردیگا. چی؟ یا بچه یک اسکوت را بوده مستر یک اسکوت I need a weapon. I need a weapon. تو امروی اوما میشن داره مرا اینجا بته اسکیت بته برو بانو مثلا ندارم این طور بته. اینی را بگی اینی را پیش ما خیلی ما بگی نگیری نه با کال سره پاسان میتم صبر تا این نفرها را دیم باز با تو را دیم. اینی یک دانه بود پایان شده یار اسکیت بته یار این Рядом враги. یا بات هست. او که ما میشن دارم بان. نتی اسکیت نتی
فقط یک دانه یک ای دانه بابای. فقط یک دانه. نه نتی کیسه نتی باش نه. او میمانه همیشه نمافته میشه. بوده تو بس شما خیلی از 3 نفر رفت بزن او بدبخت کجا پایین شد این اژدها رو. نفر است بلومستر؟ خیلی که تسکای سید دادن نمیشه ولی. آی نه. او متری که شاتگان میزنی چیزش کندیدی یکی در اتاق هست هستی از ریکال کن رفته رو ایکون. حالا زود ریکال کن در اتاق بریم Рядом враги. یه شروع این نفره. حالا این شما میکنی من رنگ خواب همی چرا رشه به جای. I'm recalling a teammate. Thanks. حالا بریم مسیر بریم بریم Рядом امید. враги. بریم کجاست تفاوضی صبر تو کمان Рядом بیایی صبر. враги. دیدم Watch out. دیگه خونه بود. Рядом враги. نگاهش کجاست؟ دو نفر بود. خلاص تمام ها انا جايك الشورمان مرة مجبوطة خلاص كلهم عم دوزي كتروني دروازه قیسه فقط بزنی یک رقم جامعه کنی نه. کیسه بده یار. اسکای در پیش ریکال موندم. پیش من نفر اومد. جست پیش من. از کدام کاری صحیح کردگی که قید. کیسه کار بیا داد بریم رفته شما پیش بریم. ریکال اعلام. او باشه بیا. تو شما را که شاتگان داد نه شاتگان گرفت. تفاوضین سنایپر بانه دول همه بان. Marked an airdrop. نه سنایپر نه او باشه بیا. تفاوضین آه دیدمش خوب خوب. او دیدیش. Marked a location. دو نفر فکر کجاست؟ کنم. نه کجا ببینیم ما بریم رفت پایین. کجاست؟
بیا آن بیا خدا بیا پایین انداخت. میجه. I got supplies. I got supplies. خوابیدین اسنایپر کار داری؟ نمیزنی خودت؟ ما گرفتم او را. آه گرفته. نفر گه. ای چشم گشتن. این کارخانه شپرک بروری هم 8 شپرک میبرورد است. که من مرمی گیم بتن شما چی میگین یار؟ مرمی نه، کم بیا پیش منه. نصیر بیا. چه شده که گرفتیش؟ اینجا را گرفته پورا صاف که مرمیشو قومته. مرمی ندارم اولا. بیا مرمی این بتمن. خلاص شده بود که لاکه دنگ. بیا مرمی بتمن. اسکوپتی کی کار داره؟ اسکوپتی دو دانه. 10 دانه بده 20 دانه بده زیاد نده. او 7 دانه رو چی کنم من؟ خیلی لازم هم قبگی. اسکوپتی. اسکوپ سک. بیار اسکوب سیره بیار اما من ندارم. حلقه ما را خوش کردی. یقه گفتم. اسنایپر دستی نازکیه بیا. دیگه. ها. دو دانه. دو تا را چی کار کنم؟ داری که برات بتم. یکی دیگه هم دارم بتم. نه برای امید got نه یک چند روز supplies. بعد من کابل می. میگم یک چند روز بعد. موتر یک چند ماه بعد کابل می. اینجا بگی است. Marked a vehicle. فامیلی می یا یک نفره؟ فامیلی دیگه. میگی که آقا که نه شک بیایم نبین. الله بچه نبی خوب است. نفر. Рядом враги. ایش دراب نکنم. کجا آدم ریوگی؟ رفت این طرف رفت. Рядом враги. از پیش ریکال رفت. اون طرف چی؟ بیا بریم زون بریم. I got supplies. بریم زون بدریم اون خود میام. اوه پیش ما نفر. تو کجا هستی؟ 400 متری چی بات میکنی؟ یا چی گم کردی؟ Watch یکی out. اینجا یکی پیش دراب. تو چند متر از جا نمیشه دیدم. یک نفر با چی اون طرف رفت ولی گروزا داره کس میگیره. Marked a location. تو پاش دراپ میایم گیم خلاص میشه. نه ریکال شد نفر. همین پیش رومون؟ ها. با اسنایپر بده با اسنایپر یاد گیر. با اسنایپر. اون یکی سمت چپ ریکال. از سمت راست درون خونه فکر کنم. دیدم. اینجا. Рядом враги.
سمت چپ فکر تا بگیر. نه سمت چپ. که زدن نگفتم نمیدانی سمت چپ. نگاه دارد نگاه کجا دارد. بود؟ درون خونه. Marked a location. درون خونه رو ناک کردید اینجا را. Рядом враги. آه. پاور پلان نفر بود ما بیایم یا کنترل کنم اینجا نه ما میایم خودمان. در خط دونم نه کنترل کنم یا بیایم اینتر از جاست. Рядом враги. بریم بریم. اه. ایشا پاور پلان نفر بیت. صبر دیگه. بریم خیلی. مرد. اون شا مرد. زوم خیلی بد میگیرد. گرامی ها وقت در رسون. دم پیش خانه که مارکت هست اینجا نفر است. مسیر چطور زد تو بدر؟ امید بیا کدام گور هستی تو والا چی مارک میتونی؟ یکیش ناک است. یکیش بالای بام ناک است. بالای یکیش ناک است. بشه بیا مرا بگی لکم. اونجا یکی ناک است. میگه بیادر اسموک داره بگی نصیر از تو کده نصیر بگی. نصیر بیا این طرف نفر از این بالا از سمت راست برو. این از قصه مادرش به هم بنداخت کجا انداخت؟ یه هم نفری که با محترمه همون است. تو امید یک عکسو نمیگیری یکی عکسو میره. هیچ ولاگم از سر تو بخون. نفر بود خانه یه نفر بود حال می آمدی خامو دراپا گرفته بودیم می آمدی یا بدر خام یک اسقاط نفر از نفر چندم هتاهی بسیار غلطی کرده رئیس امید تو فهمیدی؟ بشنوی یا نه؟ امروز بسیار غلطی کرده رئیس نه غلطی کلش در زیر پای توست فهمیدی؟ ما خود طرف رساندم خدا لیکن این نفر که نزدیک فروشگاه بود اینی از پشت سر زده فهمیدی؟ از پشت سر فایر کرد دیگه قیس خدا کشیده بود لیکن نه اول قیس راستی ناک کرده لیکن تو اونجا چی میگی در سر چت؟ یه نفر بود نی به خاطر دیگه استادم پارتلان نده ما در سر ناک کنم نفر دادم پارتلان میبینی نفرها ناک است همون استاد است سر چت نه خب کار نمیکنی هی دیگه اون نفر که میزدم ما آمدم پیش کنم کلش کارهای کیه؟ کارهای نصیر کلش
یک اسکواد آمد بالاتر برید که بین خود جنگ کنم. بالا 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 یا باش من میرم دیگه میرم نشد نه غلط است push it. Rядом враги. Damage است. Рядом враги. آقا بدری چه قسم دار Рядом враги. Finish داد. بیا. ماندم قیس. Don't give up. I'm I'm gonna recalling a use teammate. Can still recall you. ریکال که پس نینم ترش ریکال کنه Thanks. اکشن آف کنیم اکشن آف کنیم همین داخل کم کرده خب تونه دیدمش بیاد همین خود که بس نمیتونین سگ پدر سالایش بیبیو یکی دی بوتر دی I'm recalling a teammate. Thanks. علاقه چی شد؟ هر این دفعه مردیم شانس نیست بچه ها نباید بمیری استیکی میخواد من میخوام چی؟ صندوق من دارم تاک شد بچه ها این شپرک میبینی؟ دیدی شپرکه؟ آها یار یک اسکوات زدیم که یک شوجو رو بچه بیاین اینه جلو شد برو یک آفرینت بخود باور که آلی حتما این بند سعی که بیا جلو آلی دارش بند رو سرت کنی. هست بند سرت هست و سعی که یک شوجو یک اسکوات اینجا M4 XT هست M4 Max چی هست این اسکوپ شش ای انداختم پس میفهم الان من میگیرم اسکوپ بیا I got supplies. بیشتر مثبت 3 گرفتم چند گرفتم بریل نیست اینجا خیلی خطرناک زدم یارو امید کماندان قیس سر یک من هست از هر چهار اینا بانک رو بزنم ای بوت زده ای قیل من میگم میگیره ای بوت یک بار من در چی در آیسبرگ 4 نفر رو زدم اونه که اونا چی نداشتن اونا زیره و کلاه داشتن از بالا اومدم پایین 4 نفر زدم مرا از گیم رفت کشید بیرون اوه. ای بوت زده تپوندی بعد اومدم باز اخیر خوب شد ساز شد
از این بگیریم یک بار دیگه. بعد خوبش هم نیست. چقدر جنازه های از یا لکس شده امید سعی که ببینی جنازه هایشان چقدر مقبول والا 1 2 3 4 نه فکرم نه چی کردن نه لوت نه لوت کردن اومدن چی کردن. ریکال شد سر ما رش می نفر ریکال کجا؟ کشتی Watch out! آنها موتر هم استاده است من رفتم از بالای کوه. برو تو از با بالای رفت سر تو برو. دراپ رفتن یا نه سر دراپ نداشتیم همینجا رفتن سر گت موتر رفتن فایر است فایر است با یوزی. بریم یک تلزون بریم خدا ناخ به یه نفر است. گیت نبون Рядом враги! 5 نفر 5 نفر بین Marked نفری سه location. نفری سه سالو کل نامد فکر کنم اونا رو کشتن. یکی کتمه به صفاوتین بیای فکر از پشت سر اونا کشتن. صفاوتین داوت اومدن صبر کن. ناک دادیش خیلی یکی رو بره کت امید بره یک بوکس میکنیم باش نه زدی یه نفر نیست. حتما 15 نفر 12 نفر دیگر. آنه پس زد ریکال شد پس نامد شد امیل قید کسره که زدی او را ریکال کرد پس نشد چه ناکش دلش بعد کردم حالا کجا بود چی شد؟ Mark the location. شاید پشتی Mark the مدستین location. باشن. Рядом враги! شاید پشتی مدستین باشد. Marked an مادام airdrop. ریوگی ما کمیزون که بسته شد باز ریکالا که خلاص شد میمون یک اسکوات کشتی تقریبا کفایی داریم ولی از پشت سر نیاد. ناک کجا امید آها دیده که بود کار پیش است خانه است این خانه این آماده رایست آنه گرنیت هم برو ما کورت داد ناک بیا خب باش صفاوتین بود ناک کردم قیدو Watch out! اینجا پشت سنگ است همچه یک اسکوات است من تا چپشون برم اومد. ضرور نیست که ما پیش بریم
نه ضرور نیست ما به دون است که ما را داده ناک نشیم حالا کسی رو ببین. نشت زینی سنگ ناک کرد آمک شناک ناک قیس ببین طرف من نفر است. اوجا فکر من نیست نش ناکردن دیده خیلی چند من می ناکش کردن 4 من می از این سه نفر آمد طرف راست اومد پارپلان طرف راست از طرف راست دارم یه نفر پشت طرف خانم یکی فینش شد. آقا بچه من خیلی من چه دستم خیلی پیش بیره خیلی کمپر خوردی نفر دم روی پایان شده ناکش کردم برو ای نصیر دیگه تو شرمون میمونه چی بگم مثلا نفر 12 پیشروی کرد. نمیگی پیشروی یه نه. ادوکات. ای آفرین. خدا بسیار. اون 4 نفر زایی همون آقای خیلی رنجیدن. از صبحشون خراب شد. مثبت 20 فعلا انت مثبت ها که بگیرم زود پورا میشه حالی اومد کی قیس حالی میری چی؟ آیس برو آه مثبت 2 مثبت 3 میگیری. تیز برو خیلی چندم کدی نفر چندم کدی برو بگو 2000 رو بده رست 4000 تا 2000 رسید ای زدن ها را خود دیدی اومد کل گناه که از اومد است فهمیدی همه جا ناک شده گریخته رو اسمه که وانا نفر پایان شده ایسر تپه طرف پارپلان دست راست ایش من گفتم میگه تو نه خیلی نفر تنی. نه من گفتم نفر بلونستر بیایم یا که چی؟ خانه فرعون بچه ها بلومستر برای بلومستر قیس بیای امید گرد عین بیخی غین مشنواله من میرم اینجا آره میری برو بیادر من سر تپه رو میگیرم سعی کنی نفر میای نصیب هی بلونستر نفر اومد 3 نفر بلونستر اومد بوده بلونستر 3 نفر I got supplies. نفر ناک سب کن ساناک در اینجا نفر هم است بنتنه بالا بام است اوشن دوم ایره سایگه تو بالای بام خلاص دو تا را ناک کردم ای بالا بام نه آمده راش میدم بسر ما ها قیس آمده سر اردی ما راش میدم اینا کرده دیگه خونه خلاص اوه مرمی شدن یا؟ خلاص کرده مرمی فاصله کالشان میکنه یکیش که کال آمده این پایین است اوره یک تایش آره من دو تا را ناک کرد
خب و یک تایش من ناک کرده. آه. او پشتر. یا Рядом враги. مرمی نداره. نفر است. ها نفر است. بیا نصیر. ریکال شد آمد دوباره آمده. اوکی. گاو از چی است؟ یک ماتیبه زدم از باز کجا میای؟ همین خونه. اصلا سبک صدا. بابا ای اوزی را ببین. دیگه زده. ریکال کجا؟ کرده زود. اونجا. چه در نفر با این یکیش نک بود. ریلود دی. کلیسای ویرونه هم نفر بود. کجا دفعه اینا؟ باز شدن آمدن فهمیدی؟ دوباره شما را کی میگه بیان اینجا در جان ما حمله کنیم؟ والا اصلا ریکال مسیر کن. من شد I'm که recalling a استیپ teammate. نفر است. Thanks. چیزی مترک کشیم که با اون دیگه غم نجاتت میته من با تارا میزنید. این نفر کم بود. این طرف نفر بود. قیس. نفر. Рядом враги. نفر است. اوکی. ای لذیذی بسیاری رجال. Рядом враги. Рядом враги. Рядом نزن враги. نزن. دیدی زدن؟ آفرین. منم تو. جمع کو بوتارا. جمع کو گوتاره. لک شد بچه ها. ببین. کار با کی نگاه این دفعه اون دفعه 2 نفر اومده بودن، این دفعه 3 نفر اومدم. همینجا. دفعه اول 2 نفر اومده بود. 3 نفر آمده بود دفعه 3 نفر اول. بود. یکیش کتی ما سر کت شاتگان راش داد سر من. والا ایکایم بسیار خطرناک کلا. در چی نزدیک ها، در فایری نزدیک خیلی. چه بود؟ Рядом враги. باز خوردی. 2 نفر است یا بود؟ بات است بون اما نفر اصلی بود تو ده. اینترنت دیروز اومد تا حال خلاص بات نشده. است. چه؟ دیروز 5 یک جیبی کال کردم تا حال خلاص نشد. حال 1 جیبی دیگه ما اضافه موند. لک شد لک ببین. کال نمی‌کنه. کل کی زیاد هست؟ کی زیاد کل گرفت؟ من 2 تا کیل گرفتم. یکیش نفر بود یکیش بات. امید چند تا گرفت؟ من 2 تا. حشمت تو؟ پشمت نیست اینجا. نصیر ها. 4 تا. این از من زیاد هست 5. یک کل دیگه که تکیم بگیرم. بس دیدی. همین نفر چند خیلی کیل زیاد و بدر کنه خودش مکتب کیف ایکایم میکنه. است زده این کیف. قیس بات. Рядом враги. آمدم.
رفت مغازه. Quieren escorer el que es todo es por acá. درون مارکت است. اسکارل والا یادم رگی. نزدیم باش. اسکیس هم مونده. دیفیت 15 مونسترز. اوه امی شغالا رو میگه دی. پیش من. یک انفراخی تو بود؟ آه از من بود. نه یکی میگم قیصه. آه اینجا من زدم به سر سرک. ها ها سر کم. چی میخوای ایکس دی؟ نه دارم. قیص تو چی؟ نه چی اکسیس؟ M4 24 M4 I got supplies. نه گم کو اکسی مکسیش نه. زدگر باشی که تو پستول هم میزنی. Someone has been here. این اصل سلا را یافتم. این دیگه پدر کلان یوزی هست این سلا. پدر بزرگش. MK14 بسیار خطرناک میدونه. در اتومات. نه گروزان تن میتونه. نه آه دیگه. اینجا Con la متاسکو بود. motora y pecho brazo, pero que tomado un saibo, ardish mara nadie de. دیوانه میزدی اکسل اسکوات میکردیشون. بعد هم یک بند میخورده. طرف یکش طرف شما اومده یکش اون طرف رفت طرف Marked a مکان. location. I got supplies. اسکوپ چرا بگی؟ نه اومد، این اومد. تو هست ای. بعد بگی اسکوپ چرا؟ چون بگیرم؟ آها. بیا ما چهار ما برات بتون بیا امید. کی؟ من. موتر کجا آمد؟ آه. موتر کجا آمد؟ من فکرم در بکس بود. موتر طرف ما آمد ما گفتم شما بخیر. نه بریم زون. او از کجا میزنی منو؟ از این طرف میزنن. Need ammo. یادم رگی. شانزده نفر. از کجا داد باز؟ اسم کن. ماناسی داشت کدام کار بود خب از این چپ من ناک هستم بچه ها. برو. بگی نفر بگیرین. کیلو ناک کردن منو. تفاوضی ناک کردن بدین. دیگه شانسی نمیگیری مور میگی نفر بگی. نفر پیش دراب کن پیش Watch out. مرمی ندارم امید. یک ذره مرمی این فرم رو بده. پیش دراپ هست یادمی پیش مورکدگی تا. پیش دراب بود اگزکت نیست اسکوپتار کی میخواد نه من گرفتم. کی داد؟ قیس داد. از بالای کوی کراگراس هست. یک ذره مرمی این فور بیار ما بچه ها بیایی. تاک کن اومده. نشان بده دیگه خدا غیرت اگر. رای اروپا ما دیگه غیره دیگه خیلی
یه حتما سر بعدش تپه میره رفته. و میاد کج طرف تو رفت. او 16 نفر کردن. الان پوش رفته. دونه بیتی بهتر رقم دادم میده. تو شانسی تو. Рядом враги. Sağ. نفرش کجاست؟ همین جنگ کجا؟ سعی کن ناک بدم. جنگ طرف چی است؟ طرف ریکال که اینجا هست که در این نقشه که مارک میکنم براتون. جو بریم پس. بریم این خط اجاره بگیریم. ضرورت بر Рядом رفتن نیست. враги. میگه خدا پارت دونه تخت ما رو چپا کن. دادم. طرف بگیریم. حالا بریم. ما رو دادم. حالا بری. کانک که زنده. حالا گیر از اونجا. همو گپ تو شد. آنا دومیشم زنده. دیومی. مرد. یک اسکواد مرد. کلگی ای مرد. حالا کلگی مرد. یک اسکواد از اون Victory مرد. belongs to us. والله حالا چی We're the بگن؟ best. حالا چی بگن هم دیگه اونا. او خیر ما اول میشه. غلطی امید است فهمیدی کل غلطی امید است. نکو غرض نگیره. سنا نگی غرض نگی بچی. آه مولب اومده در این سیزن دیدی؟ خوش کنید. خوش رفته چه با. اومد نه. مولب اومده در این سیزن. نه والله. اوه یون. هلیکوپتر 150 یوسی. دیدی کو؟ صفاودی نمو هلیکوپتر رو بخر. چی میکنم هلیکوپتر من چی نزنم؟ هلیکوپتر نزنم. هلیکوپتر در موبایلی بزنی میشود. باز بچه مشکل پیدا کرد. کی صفاودین؟ آه مثلا هلیکوپتر رو بخر نه. چی میکنم هلیکوپتر رو بخرم؟ دیدی مولب 1100 یوسی ای دیوانه. هلیکوپتر. دیدی کو؟ 140 میتا. 140 میتا. بخر نموده. ندارم یوسی. من 120 یوسی دارم. 1200 یوسی داشتم. دو تا ماتریال خریدم. نه. ای تو ماتریال بخر نه. تو چه خدا داره. ماتریال چی میکند خواهیست؟ دا 500 یوسی که میته؟ ها 560 یوسی. آه 530 هفته یک دانه میتونی. هر هفته کار کن. بخر. یک 500 افغانی بکش دیگه. میکنم خیر سر صبح میرم در کار. همین نمتون. کلمه تا یک کلمه سچ کو بخیر. چیشه؟ نه والا. یک کلمه میخی. آه
مرل جو سی ببریم آدم 1 دقیقه زود پس 1 دقیقه 2 دقیقه. اور خیلی سپورت میره. بیا مرا فالو کن. نصیر اگه نفر آمد در اسپورت تو چی برو ریکال که امید هم نیست نمیشه کل ما نمورش. حبیبی جمع دو. نه یعنی کل زدنک طرف بلوستر هستم. کوی طرف نمیای 1 نفر هم نیست ای طرف. یک باتوم یک نفر از اون یک سکواد در چی رفت تو بچه. ابی سویل آه از برم برو. بات Рядом враги. بون آه آمدم. رفتی خیره بیا نمیزنم. اون آواز جمع خانه رو برس. زدش رفتم اونی آف Рядом враги. کجا رفت؟ در اونی چی رفت لبی پول در اونی آف کلت آمد؟ خود نه بوت آمده اینجا بوت هست. نه آمد آمدم. نزن. دستش
کار داری خیر؟ چی؟ خیر. نفهمیدم نصیر. پیسه، اسکوپیسه، اسکوپیسه. نه نه دارم. یک انفور کار دارم. آره انفور هم بده. میگم میشن تا بو I کامرای got کارل. supplies. گم کوست کو. حالا وقت نیست. باد کجاست آمدم اینه موتر اگر رفته آمدم. Рядом враги. دیدمش. نه دیگه. یک دیگه. آمدم. تای اونجا. Рядом враги. چه شده؟ آه. Рядом враги. کار دارم. آمدی امید؟ باش که اینترنت مرداری رو انداخته. یک حالا تیز نیست. اگر بخوای جا انفال این اومد. Marked an enemy's death crate. بس سب نیست. انفال Marked a باز مثل location. که خرابم. باز مثل که خرابم. خوب است. قیس سوپ. خراب است. یکنیم ساعت. 88 ساله. اینا هیچ چهره یعنی آدم از من خیلی بد می‌زنه. سی از نخیر خراب باشه دیگه شما نفر. کجا؟ Рядом враги. بریم. اون عریف تام زده رئیس. انفور جوکر عریف تو انفور اخی عریف من. بد میزنم. آدم کار از دور چی بودی هست؟ دیگه. کار دادم. از روسیه چشم. کجاست باد؟ 3 تا 3.5 تا متر دور بودی دیگه دادم. مارکو نزدیک است. زدیش یا برو زدی. دادم. کار دور بودی دیگه. تا وقت میشه. اسکوپ. نه. I got supplies. ما دارم بیا ما دارم. بیا ما دارم. ما سوال انفور نیو. برو ناکش کردم. ناکش کردم. Рядом چند враги. تا بود؟ یک نفر اونجا بود. نزن یار نفر میگم بوکس میکنم شما باز میگم نفر. نشیدم بخون. ما هم نشنویدم ما هم خود نشنویدم که گفته بوش بکن. میدان میگم یا نگم چون نفر بوکس میکنم مار میدان میگم. چیره لگوشتی. چیره نگفتی. ما نگیدم ایشه. ایج اسکوب شش Awesome. آمد کس میخواه. I got Mami, hijo. supplies. شاید ریکورد. آره.
نصیر دیدی نجات دادانتا؟ اگه امید میبود 100 قدم دور میگیره. بیاد بکن. چقدر نوجوان. خب نمیگم راز میگم یا نمیگم. تفاوتیم پیشتر تو را نجات دادم از خوب که کردم زون بوده دقم خود نشد. اما تو بچه خلما بودی. آن تک سمت اومد میدن. چی بگویم مردمان؟ چی بگویم شما؟ Рядом враги. نه مارک نکنید که ما برم خواهد برم نجام. گپ نداره. ناک همون ناک است بره ناک است. وای ما خانه دانی بگم. فقط بگو یک نفر است. یک اسکوت است تو. عقب بیا خیره. تو خیر. سر تپه مرگ. دست خورش نکردم. فعلا. نرو نصیر دیگه نرو کجا. من میرم نجام هم شما به بده. طرف. Watch out. گریختن اونم. اونم میترم. ریکال میدن. میای نیاییسم. ریکال آمد. ریکال رفت ریکال. آنه دیدی؟ Watch out. عین خود جنگ وارد دوست بود. ها؟ دونه تایکوارا برو موتر میدیسن نگرم. نجستن کو موتر. نیست نمیدیسن موتر. موتر نیست. یک رقم میشه که دینی رو Marked a دارد. location. تا 30 ثانیه. از کدام را نه صبر که حوصله که زون دیگه را کجا می زونه و ما میتر. نه نه نصیر ناک کنش نصیر نه اون نرو میرم. امید بیا و نرو نه مرا کس ناک کنه واردار یده. من چه بگم؟ تو بیرون زون چی میکنی یا بدر تر والا. دوره میکنم بهش. غلطی که از امید از شما قبول نمیکنید. Awesome. ما سر اسکواد رش میکنیم یا من چکر در رئیسی مچ وقت از Awesome. اون طرف چی فایده دوره میکنی. موتر گرفتن رفتن تیزی. بیا قید که باین خود جنگ برم. زدیش چی زدی؟ تفاوتین کلا خراب.
یک تا خورد. یک تفاوضی. زدیم شماریم چطور استست اینا We're the best. Supplies. دادو داشت هم افریا گه اوه قد اصلا افریا اونم چند افریا ابن ازم بدک باز دنگم جانم این دفعه در بودکشی اول شدم. نه سر رو میمونه همین بعضی وقت فکرم مواجه باشه باش پیدا دیدی این گندگی تو هست این مرداری هست. اوه так говорят вот надо здоровье сбить правильно же говорят офицер гудок о نه بلومستر پرتن خدا جدا جدا. رفتیم که بلوم دار بریم یک اسکواد اومد خانه مرا قیس. قیس بگی چند کلمه ایگی برو جیم جواب اون طرف میرود این برا رفت سلام نیستی جفن. حالا که بفهمید چی خبر است I got supplies. I got supplies. این چقدر خورد. کیلمو دزدید بدبخت آب کرد یکی یادش نمیسته شو ای تو دیکسانه I got supplies. آقا در شما اونجا چی میکنی؟ خب بیاین دیگه اینجا کمک شده کسی. اوی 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 یک کلم دمیج از آورده. کلهش زد حالا شما اونجا چی بد میکنی؟ ما اینجا شما را کور کردیم ها. خبر چیدیم بالای بوم از بالای بوم راحت میزنش اومد پایین کور کی را بد کردی پای. اونجا در سر بام یادم راحت فرگی. زده میتونستی. استغفر الله بس. کور کردی. کی را کور کردی؟ استغفر الله برو ریکال کو. لیده نمیمونی کی زد تو را کی زد تو را تو برو ریکال کو ما را. باش دو نفر خب بزنم زدگر بودی میامدی از اول میدی. ببین اینا یک لوده خدا سکر. برو تفاوضی نبید تفاوضی سیب هستی سری من اومد این سری I'm recalling a teammate.
صبر کن اونجا اومد. Thanks. Don't give up. خدمام چوش Your درک زدم. teammates can still recall you. کس میخواد بیا من ریکال کنم من میخوام. کلش کارهای نصیره I'm recalling a teammate. Thanks. کجا رفت ناصر؟ استاد ناصر کجا رفت؟ استاد رفتی؟ کجا هستن یا؟ همون چی بدن؟ بهش استاد ناصر. روی ماتریال در فروشگاه پیش ببین. بیایید یک سرادیار یک 4 نفره تیر کنید. یکی زد نه یکی زد. یکی فینیش. باکسش کن بیا دیگه نه. با نفر است؟ چند تاست دیگه هم هست. نصیر کجاست؟ توی مسافه در بوکس میکنی یا نه؟ خاصه تا بگیر یا Awesome. دیگه چه شد؟ یا یک اسکواد بدن. دو نفر بود. دو نفر آمد. دو نفر. دو نفر بود که. یکیش گریخته خیلی. اون یکیش باد بود اون یکی رو من زدم اونو کشتم. کیلمو گرفت اون یکی. نه من دیدم او بدر من 3 تاشه بچه‌ش خود دیدم. نه 3 نفر پایین شد یکیش از اینا نبود یکی باد بود از این طرف گرخ کرد اون زد من زدم اون گرفت. ما یکیش نوک کردم دو تاش سر ما فایر کرد. یکیش از بیخ دیوال فایر کرد مرا نوک کرد یکیش از سر بمب ترا نوک. یکیش من درو سر دراپ اومد من چیا بگیرم اسکوپو بگیرم. سر اسکوپ. یا برو چه بگیرم؟ Marked a location. اسکوپو بگیرم اسکوپو بگیرم اسکوپو. نزن نصیر با تاربانه یک شبانه را. حالا یه از پسر کی میدنه؟ او پش ریکال. Медича. Рядом враги. او باید بریم پیش اول بریم زون. اول بریم زون. بریم بیای طرف ما بیای که نفر است. برو پیشکای از طرف پاور پلانت. باز لفت کفار ها؟ نداره؟ یه پرم کنی یه دو نفر Рядом враги.
زوم میاد بچه زوم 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 الو اومد بیا کی دو قیس خواستم ای، چهار قیس. دارم دیگه. باش من میایم خوندیم یکی پشت درخت است تمام شد تمام شد تمام نشده ناکد نصیر اگه چهار دادم دقیقه خوندیم ها آه ریکال شد می‌زنی؟ ریکال شد ریکال شد همون سر ریکال شد اسمو کرد ترا بیا بریم بزن کجا رفتن این مردم موتر بیا بریم امید از سمت چپ دوره کو برو دازیم نصیر بیا نصیر یا من یه باشه اینجا Marked a راه location. بگیریم بریم نفر دارم نفر آه برو دراپ بیا نکن من بیام پایین برو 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 گرفتش واه گرفت ای در راه بریم اسموکو بگی رفت بریم اینجا جای ما صحیح نیست بیا اینم بگی بسیار زیاد دمیج دارد بگی رفت بگی دو نفر است قید اگه سموک کنیم اوف بابا چه خبر بکن ما را دوست از رای راست آمد قید بابا در گویدی ما را تو خناق شدی بیشه میجه دی بته اسموک داری اسموک سموک باش ببینیم نه بابا چه بزنیم معلوم نمیشه Watch out. بشیرمون بکفان موتره نه پشت پشت طرف نگاه کن اومد پشت طرف الله دیار است اومد از سمت راست اومد سمت راست پشت سنگ اومد سمت راست کجا 60 Watch out. دور است پایین آمد نزدیک اومد نزدیک آقا رش کرد او چی میکنه تو را نصیر بزن این طرف اوسو نماز زدم نصیر ده نصیر تو آمه در رمی موتر همه یک ساعت بیشی که بریم
واره ناک شدم من. ای ای ای. یک تا برات میگم نفر ای رفت چند کس رفت دارم. کرد باز تو اون طرف پایین. حسونش زدم ما. حسون هم رش کرد دیگه از چپ راست شد. نه تیر بود تو جه کامزان نکو. میزد باز وای پیرسان جای مقصد سیر اصلا وقتی که وای مایده که کو ماده کم در تو بود. بزرگتره زنگ مایده جینس های پشت درخت پر پجوم شای کو ماده که بشه دست پسش میتوا کریلوش میتوا ای دختر باشه مقصد زود نباجوم شوا تو چرا تو موتر نمیشینی حرکت نمیکنی؟ تو کدی سلام هستی که جان اومد رفت هستم توی برو ما دیمتر دانه که دیمت اوتر رولی ها خود تجربه ده امروز تجربه ده امروز کلا که با یک کوزه ده سالش دون مزار همینجا بریم. بریم. جاییه. آه بچند گرفتی دا برو دیگه چی میخوای ها بدار دست کار کن ارنگل آبه در دایی کپا دا کم تگین بزن که سالاگه بسن ماش که ندیدم کم پریده دست نه بخور دل آدم آبه در کل طرف چی میره تو را 1000 دفعه گفت تو میره کل پیت کس نه بسیار کم اگر راست بیاره چک منش یه ام بسیار میخواد باز نمیجرم مارک می I got supplies. تو خو میگفتی حالا اونو زده خورد تو جست میگفتی که اونجا برو نفر خودتاهه نگفتی یک دانه برم این فور مارک کنی بچون فورد برا خدا بود I got supplies. چی هست؟ چک مشانت به چک میگیری که داره برای ما هست میشن اورپیس مشان آرسی بگیریم برو تو چار کی میخواد من I got supplies. اسکوپ شاش دارم اسکوپ شاش میدم تو چار کی ده بتم نه او را نگی سایکو اومد بیا میری نه اومد بیا من میگیرم یک اسکوپ شاش میخوای اومد تو شش یا یکی هست I یکی got پیش من supplies. آیتمایی که قیس پیشلیت نه سرش پچی موزه دیگه پچق کو یا دیگه بنداج تا دراپ کو یا بام تا دراپ کو سرش تو پچق دیگه مارد میگه حالا یک چیز تا بگی فرد پاس برش مارک چی میتن نه او تو مارک نکو سرزمون موز طبیعی که پچق کو یک رقم مارک میشه
بیا تو صفاودین ما توی یک جای میری را ما را پکوشته نبری با رد زون. بان ما را گم کنید بان کمی این دفعه خب اینو بگیره. تو را میگم در موتر بیشی که بریم اسموک کردم دیگه کردم هیچ شور نمیخوره دیگه 20 دفعه ناک شد. اینجا دادن میتون بیاید دیگه یک نفر دهن میکنی چه خبر کام کرده می تو چی میکردی؟ تو را دستایت ما کم گرفته بود؟ ما هلمت نداشته بابا در روی کلیم دو بار میمیزد مرا ناک می هلمت یعنی چی کلاه؟ دمو کلیت نال خو کلیت نمیکشید. از یک قکنج میزد بیخی مرا ایران بعد این وسط زون نفر نیست. شاید باشه. انفار پیدا کردی خیس؟ آه بعد بود ریکال کنه. ساعت فیست. نه ایستو میامد طرف ما میامد. این تو خوشکانسی مرا زایده یک تا گو تکش نشان آرپی را پوره کردم دشمن. دراپا گرفت آی چیزی که دوری آخیش باشه دیگه دیوید کردیم برو سرش برو. درون است. دو تا بلاگکای دیگر هم بزنم نشانم من پوره میشه یا کجا نفر است؟ بادم کجا والا صفاودین چی میگی من فادی رسیدم کاش میدم کجا هستش آه بزنید یک مرمی خلاص زدمش. یکی دیگه اومد یکی دیگه اومد. Awesome. یکی دیگه اومد. پیش من. Rядом و اینیا враги. باز یک میره یکی شک میره دیگه دیگه کاش که نفر آمد. تو پیشی صفاودین Don't give up. Your teammates can still recall you. این میره مردیم ریکال زدم میره I'm recalling a teammate. سر اون بریم. Thanks. درنت کرد بزن اموره یه بچه من حال ما یکی من داد بیا اینو بگیریم. بره سر دیم بره و نه یار بیاین دیگه چونه یا از کدام طرف اومد؟ میرم بالای نفر خود دیگه یا یکی تون پیش ما بی طرف مالوت کنه. یکش ناک است برو دیگه برو امید رش برو، برو برو، یکش برو. ناک است برو ما کورت دارم.
حالا لایه ایچی بس نفر زد. ای دادر بیا پسر بیا. کون زدم اینو کون زدم اینو پسر بیا. آمد پسر بیا. پسر بیا من کورت دارم. Watch out! صفاودی نه خب همین جبی پایین بیایی خوب. صاف. نه اونجا نفر است پیشی ما سنگ است کور است بوتاس. بیای پاس بیای که نفر اینجا 4 دو بغل نفر شده. اوی چی گوی در گوش دی اپدیت که آمده کل چی در مردار نه فقط کامره کار نمی اوف یکی زدمش اوی از طرف. بالای سر. ایس ناک کردم Watch out! اینجا پیش بالای. Там враги! پشت سر از پشت سر اومد چتون ندید. او نش از بالای بام نرود. خیس از بالای چی نرود. از طرف میاد. اومد از سمت چپت میاد. از بالای کوه. بدری زیان نالت کده شارگنی باشتی مشانا خلاص و بازمان شارگنی ایس رش کرد بیا بالا بیا. Awesome! یا تو بچه رومی که توی مشکل بینام. اومد نزد آخه. اومد چی میزنی؟ مرا چرا میزنی؟ Awesome! حالا داره وقت پشت، شاتگان است. داره پشت. بگیریم. او 176 رو دارم. اونو Marked a ریوایو location. آفرین. خوب زدی. دلش دوزی کردم Awesome! حالا تا کج بگی. دایی بیرونو کس نیست اومد. اینجا out. دو نفر بود یک کم ناک کردم پس ریوایو یه زیره ندارم حالا آفرین. Awesome! کله ما رو خراب کرده گرامی. کی را ریکال کنم؟ ریوایو نشد ما رو میگه. نه خلاص بروله گفتم گفتم برو دیگه ریکال کن حال بچه آه. برو کوچی بیا چی دیگه که بیا مرغک. بیا کیسو جنگ است. تو همون سینا فکر تا بگی ما این سینا فکر ما گرفتیم. بابا چیز زره ندارم اینجا نفره صفاودین زره چند داشتی؟ من زیر یک. من وسط راه مردم. صفاودین شرمان دیگه اوه. حالا امید اسموکو. لا بيجي ريكول هلا آفرین جواد ريكول كمان بگه گم کو وقت اسموک نیست. لینگا یادتم تیخ نجواشه ما تو در مرکز هستیم من تو مرمی بخورم ناک است جور است تو بچه کسایی که تو خانه خاله هست سنایپ میکنن اوپن طرف چی میگن طرف متفا، 'طرف
او گیرش کردیم قایم گیرش طرف دست چپ دست چپ دست چپ دست چپ کدام طرف است؟ اینجا رفت کدام طرف است؟ رفت. آن سر تفاصیل آفرین. خوش قایت مرکز گرفتیم نفرا کجاست همونجا ناک نشیم والا زیره آقای تلی من افوت همه این این خود کار نیست در کار نیست سخون توپسی اینطور در کار نیست کجاست خیلی نفرا Watch out! اونجا از اینجا خومی هم دیگه جنا میده آن آمد دادمش رفت ها دره مرا فرام ما آمدم ناک نشی هم دره رو بگیریم به خیام دره یاد گذاشته چه او هیچ چیز ندارم والا دره یک برو از دیگه راستشان بکن، برو دره یکم برو از راستشان کجا، برو اونجا کجا؟ خدا زود کرده برسان اونجا Marked خدا a برسان location. ما تو لازم از راستشان برو خب برو یاد این پیش سنگ است خدا این Marked a پیش سنگ است location. دیدمش پیش تنگ Victory belongs to us. بعد خونده و شک ریدی ولی کنکره را گرفته در اروپا بود در اروپا از همه بلند خوش چند است؟ 4927 5 از همه بلند ولی کنکره شده خوب نکرده سای که اون نفر آخرش کپش 4557 557 باش من ستاره 1000 ستاره کپی را ده من رو بودی نفر مثلا شده 4000 چند گفتی 4557 نفر آخر پر صدامش شد بودی مرا ستاره را نه نبینی 4400 است از من 4438 چیز از
یک و نیم ساعت کف فرق میکنه. باز همه چی خراب. I need a weapon. بلو مستر بریم یه نفر نه شود رفت کجا رفتی؟ نمیه که تو باشه یا تو مستر گفتی دیگه خود وی خوی سپورت هست تو مستر. نامش غلط کردم اون اگه سپورت دیگه خانه مستر ترکام هست نفر نرو Рядом بیا враги. بلو مستر نفر آمد بیای اسپورت نفر آمد یک سکوات آمد بیای خواهید نفهمیم جاره همین اسپورت نفر آمد دیدم او سو طرف کانتینر نری که نفر است آمد سرما رش کرد فکر میگم فکر متوجه نیست راست میگم آمد فکر متوجه نیست آفرین یکی دیگه شمون خواهید بگیریم اکو باتا چرا میدنی بیا که وقت باید نگیریم او کم کردیم او دو نفره او سم یک نفر دو نفر برام کم کرده کنش داده کدام تایشه یا نه یک شکل میگیم تفاوتین پیش است پیش اون اونجا پیش این تو مردم از در یورو تو کرش نکنی در پای نمیکنی کرش کنم بود از دو نفر شد بیاز دیگه من دارم عرصهش هم ایسون است کردی؟ یک شفنش کردم آن دوستان تفاوتین یک گرنه کرد آن بزن گرنه دوری؟ میای صفاودین میای سر ما پیش بیا سر ما میای دیش نصیر کجاست آمد آفرین یکیش مانده این پشت خانه یک است ها Watch out. تفاوتین سمت چپ دور بخود تفاوتین از این چپ برو
خودش عالی بیا. تشک. Sì, tu mi ricolco che usa tutto valore. Comunque non si نکن میده ricolcono ریکال نکن. all'oratore nel quello sta poi di tutto ona ti demek ki ucam دو تا بالاگه که میگم نشانه Ora واجه بالاگه کار خود ندیدی سموک کی کرد؟ نکردم. چی نکردی نه ای کی کرد او بده؟ هم کمپر هستی تو برو از سمت راستش برو. این طرف مغازه. چی بالاگه کار ابو من یه نفر رو میبینی که سوات است چی میگی کجاست؟ اگه تو باش ما بالای کدام بام؟ آه دیدمش. دیدم. همینجا گفت. آه کیانه یادم سموک برم I'm یاره. recalling a teammate. کجاست که خواستم رو بریم Thanks. طرف گرانال نه گرانگراد اگر نفاشد چیکار باشد چی؟ یک اسپوت است نکو خمار تو ندارم بوده. یا کسیم پیر در کجاست تکمار کن صلاحالدین موتر رو بیار که بریم همه تکت امید شانه یک جایی باشیم. همون موتر که امید آورد. بیا پشت سر ده بکام بیا کمپر تنفور اکتی داره این یکی 8 نفر. تو 4 نفر من. چی گنده کسی جا؟ 4 نفر 4 نفر هم پیش ما نفر اون یک شریکال شد. سلاک. Nice. دو اسپوت اوه یه نفر.
5 نفر کجا کوکر؟ اینجا. راست چپ روبرو. Рядом враги. ماش دراپ بگیرین. Watch اگه out. پشت زی سنگ از زده میکنی پشت زی سنگ میرم کمون دید کجاست؟ طرف Рядом враги. سر از تپه از جا. چی میکنه ایتون؟ یارو کجا شد 3 نفر دیگر با هم دیگه فکر کنیم اونا میگن که 2 تیم 3 تیم مونده است اینا سری ما همونجا نفر بود نه امید؟ پشت سنگ فینیش شد یا ناک شد فنش. نه فنش لاک شد از من نفر از پیش شما که خود با خود میزنید خود باخرین. خدا مفاید حالا که ایتا بفهمی کجا نفر است از 4 طرف های مانا است یافت نصیر. نصیر باتا نزن. یک نفر دیگر ای بابا. یک ثانیه مرا وقت نمید. نفر آخر بالا که بعد صحیح میگیره مرا. نفر آخر گو خواست که بیا و از اون خودم میکشه باش خیلی برو خیلی مردار نه حالا پیدا میشه. از اون مرد بود من از اون مرد We're the best. Victory belongs to us. بعد صحیح نداد. چند داد مثبت نو چند کل کردی دو هر تا. کلام نمیکنی با مثبت خوبم خوش
نفر 1500 شدم امید. میگی تو بچه. نشدم. بعد 20 مثبت 20 که بگیرم خوب کار میکنم. Good luck, mates. یه چی دلته آره رنگل اکی کل کو مثبت 40. کجا خودی فرعون برمی یا که چی؟ بلوستر. یک بلو مستر به. مستر بده الپت تیگر. آقا نمی تیم حاضر با همو بودن. میگه چرا خیلی افتاده میگه ازبکا مادرت خانه است. ای بس. یه اسکواد اومد. بسنات. بلومستر. دو نفر از دو مادر نفر تو؟ است. بده بگو یک چیکو بگو بر یک گلاس و جوش برام بان. یک اسکوات رفت کربگرس یک اسکوات اینجا کس آمد یا نه ازی گپ دیم. نه من ندیدم اینجا. بس ندیدم. یک اسکوات طرف کنم من ندیدم اینجا. طرف ما آمد. ها خب. یک اسکوات آمد Рядом враги. یکی اونجاست. Рядом враги. آک. یه نفر است. Рядом враги. دمج خورد. آه. حالا مرا زد بده ناکیشه میگیره بده. ما. خانه رو برای دروازه رو باز که زده میتونیش زود تکر. ناک نشه که پیش ما نفره عالی. نتیجه یک اسکوات آمد چقدر لوت کرده. فور نداره نه. نه. ای پول چی داشت؟ اسکارل داشت. I got supplies. امید بیایم. حالا اینجا پت هستن دیگه یک اسکوات هست پت هست هیچ خدا نشان نمید صبر کن آزر. کجاست؟ پیش ما در کربگرس آمد سرما رشت که طال پت هست پیش مولوک شاید اومده ای چی؟ جای فرعون شاید اومده. نه جای فران ما هستیم نه Marked a Joe. location. جای فرعون شماست. حالا کشی دوم هست کم دارم
هم کردن که بریم ناف کنیم. خودگر رقم غیرت ندارد. گرد باش یه آرامی از پسرمونه به الو بات از وان آمیرم نه که ناکی رزد. دیدمش بیا. اگه نمیدونی شما بزنی. مارکو کدام دیم یکت مرا چی میده اونیست Marked a location. آه دیدم یام میره و میایه یک بات دادن نمیشه. فور تیر زدک تکی کار دارم. من اصیل نفر است یا بریم کیل بگیم که نفرات کمون کجاست؟ باید انفو خودش نیست؟ انفو هم دارم پیدا کردم بارو در خانه فراون نفر آمد بیای بیای در خانه فراون نفر است بیای ناک نشی این آمدیم. اون فرعون از اون است؟ از اون بیرون است؟ از اون بیرون است بیای پسر بیای Marked a پسر است location. چند نفر است؟ خلاص شد؟ خلاص شد دیگه جای ما طرف اینجا یک گرفت موتر راست نیست. باید برم یک بلاگه بزنم. یک بات است. نفر Рядом Иди, враги. نه یه نفر است Рядом враги. دیدم شو پتا بگید از اون میره خب بال میره سر تپه برای میزنم شو ایده ای خانه در آمد کدام خانه؟ خانه Watch out. خانه پشت درخت نزدمش. پشت درخت پشت این سنگ دیدی؟ Рядом враги. بیا اینجا اومد Рядом خیس خیس враги. آفرین در کلهش دو مرمی خورد کارش خلاص شد ای آه از او چی زد هستی؟ این آمده کرش داده این دم خانه است یار با منطقه چه تو جمع کرد بره برداره یکی دیگه در اینجا بود تمام شد فکر کنم او را زد یک زد برو من کی بگیرم خیسه بگیرم نصیر به این طرف بی. سموک کو
باید بریم زون. شربت این طرف فرعون این طرف بیا. این طرف بیا. حال چی پرت داد؟ بعدو خلاص هستیم. اوه. صحیح سب کن. کجا هست؟ پشت این درخت. Рядом враги. از اون نکشتم. فرد خونه زده فرد. زدم. شما زون برو. همین. اسموکش چی؟ گرانیتش رو غلط پرتاب وگرنه منو قیس ناک میشدی. سری ریکال. Рядом враги. سر کدام ریکل؟ پیش من. Рядом враги. بات بوده. رفت باز میدیستین. منو نزده خواهد چی منو؟ میش چی مارک میتل با کجا رو؟ باش که مثلا آرتی بود که اینه پوزش. برو انداختی؟ سن شاید نفر باشد. آهسته. اون شاید برای این طرف. بالای کو. Рядом враги. کم مونده بود مارا ناک کنم بلا. کار نفیر کم مونده بود. دراب است. نه استاد زبی که در چی که رفت؟ در زیپلاین که رفت در او خدا کشته. اوی. ناکشتم. ازین. ما دارم بچه ها. کی خون کجا دارد؟ میدونه؟ از اون طرفی راه. باز ما. سب کن. از طرف ریکال؟ Рядом враги. پشت درخت است. Рядом враги. اون کجا پرت کردی؟ اومد. خون آره. پشت کدام درخت است؟ ما. چکر. پشی دو رفت. خیر دارم. کنیش. آفرین. یا قیس از امیرای پایین Marked a خدا بشه. location. Marked a location. آه. نفر رو برین ای بابا مرا ور خطا کرد. کجا؟ نه نسای کنی ای طرف ده. دور یاد از این میرم. آو. یا مرا بگی چی دشکندی پشت سنگ هستم لاک. پدر این مثل یک تلویزیون. نه تفاوتی
صبر کن. كل سكوراي نسيره نسير كلام الله كل سكوراي سكور واحد بریم زون. آره. بیا زون. دفعه دمیج دادم 1 کیلومتر ما را وارخطا کرد یالا کزی رو بیا نفر دم روی بود. کام کرده بود دیگه اروپا چی اوه پشت سر باز. پسر یکی از اون مرد. اون بزن. اونم دوتا گرگی آه است. دوتا از اون مرد. دایی که اینقدر دتا زنده گرگی نمونده. است کلش خاطر تو چی We are number one. یادر برات کام کرده بود تو آنها خوش نه که دست که دمیج دادم مرا 11 مثبت چقدر دمیج دادم سایکو چکن کرافل و کرافل کرافل پورا مرا داد تمام چی حالا خوب گیم زدم. پنج نفر تنظیم شد که با خوشی بتین و چادر نتی چی میگه این نصیر؟ ای نصیر چی میگه این؟ چی میگه نه پیش نصیر اومده. بریم بلومستر. بلو مستر و آره. فره کلتون. ریلکس بلومستر کسی نیومد فکر کنم. آمد اون یک نفر روان است که بود از چیه او بود سر چی رفت بالای کوی با تا بلومستر. پشت زمین میرم. اوسو کجا میری باز؟ خب دو ای بات خانه اومد. برو سلا بگیر لوده دو خدا بات. داد سر کو. Рядом враги. با هم تو نمیمونی
بلاغ کار رو بزنه که نشان از سر که میزن. مفتای بود بلاغ نبود. کار رو بزنه. او جام گرفتنه. M4 XP که میخواهد. ما M4 XP. M4 تو یک دانه خواهد. منصوبه ایران از نه. از ما پوره شد. کاش من معیشت از ما پوره است. کار ندارم. اگر پوره نشده که من یک جای دیگه ببرم. نتیر دو بلای دیگه هم هست. اگر پوره نشده که ما دیگه جای ببرم. این ای بانه یا بداری ها کلم رایتونه. اصلی بفهم ها بداری بود از اصلی بوری میدیم کسی گرد نیست کنه اینجا ما چی میدیم ها دیدی تکر دیدی نفره دوست کنه اینجا نفره به خاطر دمو دادمش کجا سوکه؟ دوم فرعون هم فرست نارا که کاتش انداخت دادنش لا دیگهش توش درخت است. Рядом враги. مفزگرش کجاست؟ ریکال میشه نفر دیگه هم طرف این ریکال اینجا باید بریم از پشتشانم این نفرم مردار کن ایس یه نفر بود. Рядом А. враги. ماشینه که اون امور امکان رفت طرف می‌کنه، ریکال. هیچ چی میکنه از خود. هیچ چی میکنه از خود. بریم بالای کوی گران هوس. کیو؟ ای برو خدا نه هیچ چه نفر است میکنه. ایشی صبر کن من برم. ما دارم امید ما دارم اکستی کردیم ما تو دیگه ما نصیب یک نشانه که دیگه تو رو خلاص کردی اینکه دادمش مارکو بره خدا پشت خونه است. رقم Рядом враги. سعی که خون باش یک دفعه داخل خانه سعی که چی سفر تو یک چیز مقصد دروب کن فهمت شد؟ باش چی شد پیچ باش یک دفعه اینی هست نه 750 موزن دیگه کلک بچپ کن لا بیا ای چطور بابا؟ یا یو بچه چی میکنه شما آوه در ویجا چی کس شیر خان در رایسته در یه Don't نفر give مورد up. Your teammates can still recall you. کجا؟ بالایم چی برو؟
نه اومد. فنش میته ده دیگه. خب میای باز فنش که داد باز از او را میزن. لا حول ولا یک نفر میره 2 نفر میره این چی ریشخند من از بالا اومدم برای من زد از بالا مشت اومدم. کن مشت کن. نگی لوتو من نگی نه خو این خو نیست نگرفتم کلش خیلی اگر دادم. بمود کیست اگر اومد است. تو بالی بایی با I'm خدا recalling ولی a تگرفت teammate. بدون پیسایش عدد قیمت مسئولوش پیسیش فقط Thanks. بس خیلی دادم باش که شکایت نکن بیا پیسا میتونه تک تا 64 روپا داد انا مو كله بايساي ما بود دیگه. ای مطرف سری کال Рядом враги. سری سر دراپ دراپ. پیش من نفر پیسه کی کار برو از خدا بگی بات از زون بانه دیگه بدر خب بات از سرسی آدم نه یا والله اگر نفر اصلی Watch out. این طرف میده I got نفر supplies. اصلی این فور مرا کی گرفت از اینجا وقت ما نگرفتیم چی نش خواهید با قرآن این فور تو هست بیا خواهیست من از اون چی گرفتم همین ایکس تی بود رفتم اومد به این فور خودم بگیرم ای تمام دیل درمان دیواره با 3 نفر چرا میگم نفر اصلی تو میگه بوتا تاب کن من گرانت نبود میگه نفر به این طرف کجاست اگه بیشتری من نفر اصلی شما کجا چکر داده بیا بازه بالا از پایین میشه بویل بیایی سوگا ای بابا از سمت راست برو فنش بتش از سمت راست برو پشت سنگ همین چپ سنگ چپ اولی نه از بالای سر از بالش نه بشین آسیر یک ریکال کنه ما اون نسیره برو ریکال بسر دو ریکال نه رونا چیز میکنه مانو بشوید نفر تفاهمی بشوید نفر چه پتا بگی جام نفر است طرف از پشت سر نفر است فرض میری دادن میری میشتغل میده ما رفتم سر کبرم چی تان کنم برم ما چقدر با وفاداری شما را ریکال کردیم شما چی کردید در حق ما همیشه می مچم او رو چی یاد میته هیچ معلوم نیست خدای امید است دیدی که دیگه چی رسایی داری اره گمشه ریدیک مردار که اینجا بات رو ساده است ما سلاودین فنش میته بات رو جمع چیم که بات دیگه قصه دار ما مشالا رو پوره کردیم این میشن اصاب نفر خراب میکنن بد можно زیرو السلام علیکم کلش از خاطر قید да можно عیز مردار کرد но я играю на ПК если что یعنی چند تاش خدایی پوره شده 2 4 5 از یک هفته 2 4 6 از دیگه هفته فکر کن 11 میشن خدایی پوره شده
Я ID есть на описании, если хочешь. Где там? Окей. ای کل مردار کرده دیگه شما شما بودن دار کل چه گنده کرد کلش از خاطر نصیره نصیر چرا این کار رو می نشان میزنم نشان. نه نشان نصیر سعی که اموره که دراب کردی کنترول ده فهمیدی موزک تیمانی موزک همه سر بچه خوب با سیستمات و میگه اینه بیا سپلای فهمیدی گپ هم نمیزین بیرون رفته بودم امید بگو چی میگی؟ نه ترس کجا بریم؟ بالمستر بریم؟ بچه ها بلو مستر آه جای مرا که بود فهمیدی فالو نصیر کنه مرا سرش فقط بچه فالو کن باش خیلی مده بغلک من دادم خودم سر تپه بلو مستر بر آدم یک سخت پچک کنه که بفهمی پچک کردن چی است مسیر است که رفت در چی سراغ کرده؟ رفت توی پچکاری ها رفته میره بود پورا شده پیچکاری او راست چقدر زدم میره بیا که پیچکاری تا پورا کنم من این کار ندارم پیچکاری نمیم بیا پیچکاری بده نه افغانی رو بیچاره دادیم نفر اومد. Рядом враги. والله بالای بام هیچ جا سیلو نیست. هلو سلام علیکم سلام علیکم هلو هلو میشنوی نفر خوب میزنه بازو رو میشنوی خود دیره خود نمیشنوی بته چی میکنی میگویی بره استغفر الله. من دام قیسی شده ایقد حقارت میدی سر اونا. داوشون چی کنم میزنی. نفرش آمده من وی کلتون ای مرا طلا مولی لسی نه که جالسی چی که های دیگه والا اون سر بام تا شد آدم خانه خاله است نه ای از کجا اومد بابا تلخم و کفان. اسنایپر کی میخواد؟ دور هستید. دیگه دیگه سعی که چطور کم کرده بود تیجا حالا افغانی با همو افغانی از یا بده. ما استفاده داریم یک تک گندگی رو انداختن کلش کارهای قیف کلش یک نفر دیگه از در ریکال هست دیگر ریکال فایده نداره. یک آشله.
حالا خونو برای چی جور کردی؟ در ریکال نفر رفت. شیم دیوار است. Рядом враги. یعنی شد؟ برو بالا فینیش دادی. دوام فرام خوب بشه. صفاودین همین تو که مشانای چیزمنت همین نفهمیدم. بیا که سکوب شاش بتمت. الحمدلله سلامت کجاست باشه. نفر؟ بلو چی گران هوس. بته کسا بته بیا ما اینا. پیش رو ام 24. لا چه شدش؟ Marked a location. خورد. ناک شد. آه آه نفرش چی نفر است بچه ها؟ Рядом враги. برم پیشهی دشمن باز ریکال نشان ریکال. کجا نفر است؟ یک کل نست. جای چی؟ جای ریکال. Рядом враги. کجای؟ فایر شد اونجا، فایر شد سر ریکال فایر شد. او دختره بازم اونجا مرگمون رو بستن مایسا خو کار نداری نه سکوب برات بخرم از سکوب شاش داد. نزن خوبه در نزن. قیس نفر. نه پلیس کالاش سکن کنش. Рядом враги. کالاش سایه قیس. او دختره کولی Рядом враги. دادی؟ بالا سر Рядом враги. بالای سرت بیا. فنش بتیم برم. بیا این بالای سرت نجا. Рядом враги. اون دیگر فنش داده؟ یعنی قسمت های Marked a نفر ناو location. کردم. دو نفر که باید بزنن که چی نیاد. نفر دیگر بزن که 10 کل بشه نه 4 کیل شود. هر یک ماش 4 کیل خوب است. بده پایین نیاد. بریم طرف چی؟ بستن. Рядом враги. بریم باش که زونه کجا میده هست زون همیجا میتناق کجا خدا سرگردم. راست میگه
اینه بیار چند تا مرمی فور کی مرمت مد مرمت تو 16 تا بیا. مرمی تو غیر این فورم رو می نشانم نه ما و نصیر میریم کارتو نصیر آره کارتو که با دروغ کشتن دارد تی بگیرم. نصیر کمان دانو خدا سی خوشت نصیر کلمه آز تا میروا میتا بخوان ایس میفهمی اگر وقتی که میری سمت نفر اگر این تا بپری و مش بزنی صدای پود نمیاد گروزا کی میگیره گروزا اگر که این تا پیش بری Marked an airdrop. مش زدن پیش بری صدای پود نمیشه صدا پود تو هیچ نمیفهمه اون نفر دیدی اینی قسم Watch out! آه اکلش زدمش یکی اینمی پشت Watch out. سنگ است آه دیدم اومد پایین نه پایین آمد ولی رفقاشو میگه بدوه بیاید باز طرف زد درش برش کنم برم در اون خونه باشد رفت اون طرف او چقدر زدمش Marked a location. اما کشتر کدامش زدی ره بود داره اون که تو زده بودی خیال دمه چی بودی بهت کدامشه داخل اتاق نداری نه درش داد حساب کن نفر بودم در اون حالا کی نمره زد؟ کجا زد کجاست صبر کن کی هستی نزنم بله میرم میرم ریکال خلاص شده بدبخت هستی برو سر زیرش باش خودش میه رش نده خودش میه اولیه یک اکتای مورناک داخل پیش نرونه بخیرش بده یک کار بکنن کار نیستی بخیر بابا Sai que oh que vecha me para estudiar بدبختی رسید کلش عجز تو از کلتان کده زیاد کل کردم موتور ما برات میمونیم خوشحالم توی کل زیاد کردیم نصیر بود من زیاد کل کردم بگو اف کل خوش که یک جایزه داد برام اگه نشانای اورپی را میخوایی چیز کن ریدی که دیگه اگه میخوایی که اورپی میگنش چی شود
چی شد؟ اگه اورپیت میخوایی که کارتای اورپیت را یوز کنی میگه برو پرایم پلاس خانه خالت در پبجی نامد $5 باید پرایم پلاس کنی از او که اگه $5 ترجمه میتی $5 رو برو بده اورپیت 50 بیت یک لوده کارهای کنی پبجی هم ایران بونی در $5 اینجا میتی چرا یک دار پیر اینجا بلند نمی آره آره ببین میگم بیرون بخیر 20 دقیقه بعد باز 6 ساعت نشد میبر آمدم دیگه گنده کن اوه فرعون اومده یک میان مومیای خدای زردی این دفعه اینا. تیر خطرناک آمد این دفعه مردی باید جمع کن خدا برو یک تیم یک خطرناک کلاه از من بوت زدیم دلم تنگ شد کلاه از من بیا اوه نوا به چه سر خط جای خنده کن داره جمع کنی شرمنده کنه یا میروم بلومستر یا میروم بلومستر بلومستر میرم بیای بیای آمدن بیبی فکر کنم منو هستن آه اومدن بچه ها دو تیم اومد همون بالا نه بالا در پایین کس آمد پایین ندیدم همون طرف بالا نه طرف ما سه تیم باش دو تای دیگه شد زغار سای دو تیم رفت کرب گرفت اون ترکای ارامی غیر چی میره جا گراب گراس براون آمدم براون نه کرب چود رفت روناو درست نه موجا میرن اون ترکا غیر دیگه جای زامون اگلود کن تو خوبش کم میکنن نامخوضر خوشت به تو برای همه ایفتار کسی سایگه کل فتار کن خانه ترکا میرم صبر یای جای میره نه نصیر من Watch شد out. تبیج کس نزنه شاناسیر تو این پیک بتی ترا ناک میکنه پیک نده مستقیم ده دیگه یک کلاه خوب نیست کلاه هم یک از یک مرمی در کلایم بخورم تمام بهشتو چی میکند ناصر رفت پیش امو کی پیش کی اومدن پیش فرعون اومدن او فران پیش من باش فران ذاك كنت هاي
نجبتش. نمو اصلا نمو گپ تو شد. طرف تا نفر است بچه. اش کی است؟ چشم من. اینجا Marked a location. اوی دگام است. ای همون فراون است. خیلی توجه. کت نکنه گواه. وای بود. جاف است قید مطلب. ترى بلش. او هیچ زرینه. کمپری نمی‌بینی. ساکو. غیرت نداره خیلی. در که بدن نداره. او عالی. بشه. همون کالای چیز بود کالاویه کلاوی بود. کلاوی بود. من بچه زره ندارم مرد نافته. اوه قدر این خورزی خیلی نالده. ریکال کو. همون فراون هم اینجا تو. همون فراون هم اینجا. یا نو کردی؟ Рядом враги. نه. صفاودین فراون هم متوجه بود که راست تو. همین جای ها از دنی پیش کنم. بالای چی است؟ Рядом враги. ریکال میره. همینجا قید فراون هم. ایسا این طرف هم نفر بود. قدری ترکی. ایسا طرف هم نفر بود. Рядом враги. سالی پتسه. آسی نکرد تو ریکال. چیز خوبه نمیش. آسی رو اومدی؟ والله لگا ببین تو. I'm recalling a teammate. Thanks. با یکیش بالا اومد. موتر اونه موتر فراون. کجا صفاودین کجاست؟ چین دیوار. Рядом враги. Рядом враги. آسیر آیستن آسیر. آه ای بابا در یک مرمی مرا. آه پیش پاد آسیر. بد دلی. نمی کمپر لعنتی. قیس بیا میره بزن قیس. بیا دادا میتونیش. قیس دور است قیس از کجا بیاد؟ کجاست؟ نه پیشری ماه پایان اینم کو. Рядом враги. پایان همون کو همون کجا که همینجا اینجا بیا. نفر است. Рядом враги. کمپر نالا. نه سکه کم کرد. از طرف من اومد یه بات. از طرف من بات اومد. Рядом враги. باش من خودم میکشم. باتا بزن. Рядом враги. اومد باتا بزن. به این طرف. موتر. سب کن. رفت ریکال بگی. Watch out. اومد ریکال.
اون خونه است. Marked a location. او این فوری اخیر زده به شک فنش بتش. I got supplies. از کجا چی بگیریم؟ لباسش رو عوض کرد بعد اومد. فکرت هوشت. I got supplies. هجی یک ام فور هم I نیست. got supplies. بچه ها زونا بگیرید. یه از کجا زد؟ موتر پیدا کنه بیای که دیگه راه نداره. موتر هست جپش موتر نفر است. بده چی کو؟ کی است که مارش مرا ریکال کنی. باقی فینش بته. نفر بود اون طرف. فنش میت. ریکال کو. I'm recalling a teammate. Thanks. اومد سمت راست نفر بود. هيا بنا. Marked a vehicle. Marked a location. Marked a vehicle. بیای که بریم دیگه زون بریم بیای بچه. پشت این سنگ نفر است. Marked a اومد vehicle. دو نفر. Marked a vehicle. اوه چی سلاح است اون؟ ناصر ناصر بیای چیش؟ که زون آمد. یه ناصر آف شد. اومد بگی موتره. اومد؟ فنش نده که برو. رفت زون. بیار موتر ایسو بیار. نه بیا کدام را برم؟ برو بالا برو بالا کو. برو بالا کو. چیر برابر ما کردی برو دیگه هر سری. تو ضربه ای برو. اوه بالا کو بگیر. بالاتر میرفتی. بالاتر نفر است. دیگه فوریخی زدم آمد نیخی مردار کردی به خدا کلش ترک آمد کلش کم فوریخیشانه بیبی کمپریش کنه نیزنه میشانه تشویش نه. بریم بالا نریم نگام بالا بریم نه قیفر تا خود میریم باش ما پورا. یه چیزی که وا بین ما برو طرف مغازه. نه ریکال شد باز زون گرفتیم بچه ها زون گرفتیم قیف پیش نرسیم حالا زون گرفتیم
منش بتیم بزن. Pushing back in the gas, pushing yellow. Holy. Focus. Рядом враги. عزیز نخوره. Ja, بالا جا. Рядом враги. یکی دیگه شما. Marked a location. اوف بزن صفودین نمیبینم. آن صفودین نمیبینم. Watch out. Watch out. بگه امیده بگه. متوجه باش صفودین آن پایین آمد برو آمده نمیدونه آن پیشوی صفودین دیدم بالا اومد بالا. آه، نه، پیش ما. بزن. خون بزن. او کجاست؟ یک مرغ بده؟ دشت سنگ خود چه وینا دیدم، صف کن. کلهش خورد است. کلهش خورده بود. کلهش خورده بود. هم برای شما وینر.ید بچه ها جمع کنید بطایتونه. شب مایزه چقدر زیافته دیر نمیشه صفودین دایمنده یک اومد. مسیر آفلاین شد چه بلا؟ فکر کنم او از گیم آفلاین شده بود. چی؟ اون نفر 4 نفر که انفاری اخی بودن اون یکیشون از گیم رفته بود بیرون. فکر کنم در پشت سنگ قرار ایستاد. ما پشت سر جنگ میکنیم او ایستاده است اون پشت سنگ. من از کلش یک بوسه گرفتیم که چی شد. در پشت سر همون جنگ داریم اون ایستاده پشت سنگ. کی است در گیم؟ حشمت با کی رفته باشه؟ با دلاور و با حشمت با پابلو دلاور رفت. پابلو دلاور جیری هم رفتم یا. بریم 6 ساعت شد در استریم هستیم. 6 ساعت گندگه. 6 ساعت باش آمد تو آمد اتک کنم ناصر اومد. مسیر آمد کایلو همین دفعه را بزنیم بچه ها یک وقفه بگیریم. خب دیدی ما کجا رسیم تو باش یک 3 ساعت دیگه ما هستیم 3 اینجا- ساعت دیگه ما هستیم اینجا- و وقفه تانه بگیری و بخیر اینجا ساعت 8 شده. 8 3 ساعت دیگه باش باز برو بخیر دیگه یک سال وقفه کن 3 ساعت هم نه تقریبا خبات میرم از پیشتون بابا بعد کدی دو اومد. اومد. خاطر تو شب تا صبح شیشتیم گیم زدیم 3 ساعت تو شیشته نمیتونی 15 دقیقه اومد. خبات میرم برکش فکر میکنم که بیدری است یا میگه اومد. بگو تو کنکره را در کدام در چندم گرفتی؟ در نفر 500 یا که نفر 1000م؟ نفر 480 کنکره 5 گرفتی. بجه صبح کنکره را داد 4 بجه صبح 400 نفر 480 آه. چند بجه پس گرفت 1 ساعت بعد.
اولیام قیس از خاطر تو من شیشتیم یعنی ما برق 4 بجه تغییر اولی آمد سر چشمه It های is showtime. ما شیشتیم همین 1.5 پوینت دیگه را بگیرم اون اسمش باشه چی میگی تو بچه کنیم ست ما بلونسر بریم بچه خیلی کم مون بچه بلونسر بریم بلومستر نفر مره میجا میره نه بلومستر در گرون هوز برین گرون هوز بره بیا گرونوز بریم از گرونوز یک بعد تا بریم مقصد در ریکال بره اینجا یک نفر میاد زنده میمونه اسپورت نریم اسپورت نفر ریکال نصیر میره برو نفر نیست یا اسپورت سعید برو ببینم دعا کنه که قیس که برق باشه اگه نه دیگه خداحافظی ما میکنه بطری است افادین که زود میرسه ها شب بزنیم بر وقتا رفتی از اونجا خیلی سواد اسکواد اومد بچه ها جمع کو باید باتایت جمع کو جمع کو باتایت حالا چیزی یافتی اومد غم موندیم آیا یک نفر که از پشت سرشون میاد بالا امیدگاهشان کجا نکو حول ولا کودگاه های آنه همش همونجا هست همش همونجا. میگیره ایزد سر میگیره از همون سرعت زدن میتونی اومد Marked a location. اونو مرد اگه قیس خلاص شدن نه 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 خود زنده است خود زنده است سوال بیاده اونو مرد اگه خود زنده است کی تو نگاه کن سر پام بس قیس دو نگاه دانه است در قیس کن. تو نگاه کن من پیش میرم خب برو گرنیت انداخته این صفاودین گرلیت اونو مو گرلیت از اگه تو یه نفر از کو قیس بیا یا قیس بگردی کجاست ای جان گرنیت دید قیس است کجا گرنیت کردم کالای زیر دیدی چی کالایی داره اومد آیدم از دادم نه این که کمپر بود دیگه شه دوم کمی کالای خودم سنگ قرار کده خو کده یکیش ریکال رفت خب سالور کی کار انفار داری I got supplies. اسز می لکش داریز بچه ها لکش شد آناتی رو معیشت میگه خب والا سکوات های قوی را زدیم پیشتر والا بسیار خیلی مثل باز قید خراب شدنی والا از ما 80 76 72 بس عجب از ما چی کجی
این مشکلش خب من هیچ نیافت تو خراب میشه. بسیار کی میخواد؟ این 24 تو بیشترش بسیار برو ما میخوایم. یا ما آمدم I got کجاست؟ supplies. ایکستی هست اینجا. I got supplies. درست که شست تمره بده. شست تمره بده دیگه شد. محکت چی دیم خیبره؟ کجاست که اسکوپ شش آه جویه؟ پیش من بیا. 4 میتونه. اسکوپ 4 داری؟ 4 میتونه. نه بده اسکوپ شما چهار. اسکوپ 4 تا باش. ما از نریم. یک پایین پامنه بده صفا. 20 روپه. نازن بوده او بچه. ناصیر کار چی بگی هیچ بی فایده است. او هیچ بی فایده است. پشت اونا اوه یک بریم که نیومده. کلش اوه اسکوادای بیشتر است. پشت تنگ. Рядом враги. اوه اسکوپ صفاوی ندادم. نه دکست مادر از این. شیست تنگ است. Рядом враги. آه بیا نه بخیر. نفر است. بیا ناصیر. نصیر است پولیس تمام نبین. یکیش ناک. با تو سیم کارت من کشیدی؟ خون پارت ناصیر. خون. خلاص شدی اماندا. خلاص شد اینا. نزن امید. ام 24 ایکستی ام فاش اسکوپ 4 6 هم دارم. بیا اینجا ناصیر خون چیزا زیاد است. تا بزن بیا. کوکه. الله شکفاندی. باید بیا. ما چی میکنی تو اینجا؟ اه باید آفلاین شده. نه نه آنلاین است. آه بچه اومد با موتر یا شد بخیر کم پرست یا دو نفر است.
سه نفر است. اسموک میزه. صبر اومد. اوه بشک بشک. اعتبارانشون کرد. وی قیس تو خب پسر اومد یا بسه. آه مرا گنگ اونو مرا ندیدی چی جور که ترا میره اومدم سرا بگیرم مرا نه من ایست را ندیدم که تو در پسر اومد. یا خلاص. من گفتم برو ما فنه شدم. یک اسنایپر خوب داشتم همین. یک اسنایپر خوب داشت. دو نفر است. قیس بدم. این جوکر بود. مشت کو مشت این جوکر بودی. ناک شد. بالا نفر سر تپا اومده رای ناکش کردم سر تپا کله دیدی بچی. اینی قسمت ناکش Marked a location. فوزی نکم بیادبی نمی کنی؟ ببین چه خوب میزن. سایکو. او نفر رکار شد پیش رود. نصیر. قیس بریم از زود چیز برسانیم. پاور مدستن. این پوینک. چشتم اینو کیمه Рядом враги. او دو نفر. Watch out. یکی می‌زنه. چند باید ما تو را بکش. سب کن. آه. کی مانده؟ لعنت به ایتاله بعد ناک میکنیم در کل نمید رفت پیش چی؟ پیش ریکال. نه قیس دای بامک خدا بکش کلای مفت. میره چطور چارت زدم نفتاد بکش تو بود. اینجا Marked a location. پاکر. آفرین. والا اون 4 نفر خیلی خوب بمباری کرد. داد ناصیر. نه خود حیران از کجا میاد این همه. باتا بود تو کلش باتا. خدوم با تو انفور جوکر انفور یخی بود. دیش کنک کمر زور میکنم. یالا ما اول شدم آها. تو؟ آه بچه. ریوایف دارم ما سه نفر هم دال داد. کدوم مدال داد در یک گیم؟ قیس او به مشنوی؟ شک نفر 14 است نفر 14 شده نه. تو ما می برخ چک میکنم که برخ آمده برد مسیج میکنم. دولار هست. چیز شد یه اینا کم انشالله برخ باشه. آیز ماستر اوشه.
قماندان کیست خیس اگه وقت بگیریم باز میام خوب بگو صحیح است. اش خداحافظ فعلا بازی خوش صاف.